خیلی راه طولانی بود. خیلی اصلا جا خوردم وقتی گوگل مپو زدم ببینم چقدر تو راهم. زده بود زیر یه دقیقه. زیر یه دقیقه که اصلا نمیشه، فکر کنم یه راوندش کرد بود بالا یه دقیقه. آره اصلا چیز بود، یعنی چون یه دونه راه پشتی هم داره، یعنی یه کوچه فرعی طوری هستش از خیابون ما به اینجا، بعد حتی اونم نزده بود، یعنی اگه با اون حساب میکرد یکم نزدیک‌تر هم میشد. حالا چند وقت پیش من می‌خواستم رو موبایلم یه چیزی ایردراپ کنم رو لپتاپم، بعد همینجوری ایردراپ رو وا کردم دیدم اسم یکی از دوستامون توه با عکس پروفایل خودش. من اینجوری میگم که این واتساپ و تلگرام نیست، این ایردراپه، این طرف باید اینجا تو خونه من باشه الان. بعد یکم فکر کردم باگه و اینا، بعد یکم چک کردم بالا پایین کردم، دو سه بار ایردراپو وا کردم، دیدم نه بابا داره میزنه امیرعلی با عکس خودش. بعد یهو به امیرعلی مسیج زدم گفتم حاجی من چرا دارم تو رو تو ایردراپ هم میبینم؟ ایردراپ یه سرویسیه مال حالت مثلا مال اپل، واسه گوشه که نزدیک همدیگه رو میبینن. حالت بلوتوثه ولی از بلوتوث استفاده نمیکنه، تکنولوژی خوش استفاده میکنه. تو بلوتوث میفرسته ایردراپ هم اینجوری. فکر کنم آره ولی خیلی ساده کرده، یعنی یو ایکس خیلی راحت سری میتونی آیفون با آیفون فایل بفرستی. بعد بهش مسیج زدم گفتش نه حاجی من خونه‌ام و اینا. بعد یه 5 دقیقه گذشت گفتش که کجایی تو؟ گفتم من داونتاونم. گفت خب منم خونم داونتاونه. گفتم کجایی؟ گفت 22 ولزلی. گفتم حاجی منم 22 ولزلی ام. گفت کدوم طبقه؟ گفتم طبقه 16 دیگه، حتما تو ویل واحد بغلی که من دارم تو رو میبینم. بعد آخر فهمیدیم که آره واحد بغلیه و حتی اومده بود یکی از دوستاشو ببینه و نمیدونم داشت میچرخید و این داستانا و کرکوپرمون رو که تو ایردراپ من یارو رو پیدا کردم. تو هم الان همینجوری که این همه مدت اینجا بودی نمی‌دونی این بغلی. آره واقعا پشتم، یعنی همین در همین حد نزدیک، خیلی برام عجیب بود چون که اصلا نمی‌رسم تو کجایی، می‌رسم داونتاونی ولی نمی‌رسم. آره و این واسه اینکه خیلی وقت دیگه حرف نمیزنیم دیگه، ولی خب خوبه دیگه، به همین بهونه‌ها داریم شروع می‌کنیم دیگه هم دیگه رو پیدا می‌کنیم. چه خبر؟ کانادا بهت خوش گذشته؟ آره البته من هنوز کانادا رو به اون معنا ندیدم واقعا، بعد اینکه همش خونم بهت گفتم همش درگیر کارهای فلوجینم و در حد 4 تا خیابون اینور اونور و 2 تا ایستگاه اونور، اونم بیشتر تایمی که دنبال خونه میگشتم دیگه تقریبا جایی ندیدم. تابستون آدم خیلی یکم فومو هم میگیره، fear of missing out، چون زمستونای اینجا هوا خیلی بده، تابستون که میشه اصلا فقط میخوای بیرون باشی. اینجا یکم بهونه کار نکردن زیاد داری، یا زمستونه که میخوای دپرشن بگیری و بگی نه بابا بشینم نتفلیکس نگاه کنم، یا تابستون میخوای بری بیرون. ببین من چون زمستون اینجا رو تجربه نکردم، از اون طرف هی به خودم میگم که بابا زمستون بشه دیگه تو مثلا معلوم نیست وضعیت چی میشه و اینا، مثلا پاشو برو بیرون یکم مثلا ببین چه خبر. آخه دقیقاً هم خونه من جوریه که روبروش استخر مجتمع است، بعد همه از ساعت مثلا 3 و 4 دیگه میان اونجا شروع میکنن بزن و بکوب و اینا. ببینم تو این نیستی که یه زمین تنیس هم هست، یه زمین بسکتبال هم، اینو ما نمیتونیم بیایم تو. من حسرت این زمین بسکتبال رو میخورم. آقا پاشو بیا خونه ما با هم میریم بازی. تو پس اینی؟ آره دقیقاً گفتم همینجا. آره ولی فکر نمی‌کردم این بیلدینگ میشه. چون من همیشه دارم این استخرا رو از بالا که میبینم هیچ دارم حسرت میخورم که ای بابا اینا همشون اشغال میکنن. بعد یه زمین تنیس خفنه بغلت، بعد یه زمین بسکتبال خفن هم هست، بعد زمینام خالیه. من همیشه اینجوریه که آقا اینو بده ما استفاده کنیم دیگه. من توپ ندارم، اگه توپ داری باید بازی کنیم. من توپ دارم. نایس. خب خوب، ولی فقط برای ساکنینه اونجا؟ آره ولی مدلش جوری نیستش که مثلا بگیم کسی میاد مثلا. ولی خب من استخر بالا میبینم و اینا احساس میکنم که یعنی اگه با برنامه نبود حتما خیلی شلوغ بود. احساس میکنم هر هفته احساس میکنم مثلا یه تعداد ثابتی، یه کامیونیتی ثابت، فکر نمیکنم در باز همه ریختن بیرون. نه در ببین جوریه که خب ساکنین میتونن بیان، دقیقاً طبقه 4 که ما هستیم از اونجا ورودیشه، ولی اونجوری هم نیست که مثلا چک کنن که کی هست و کی نیست و اینا. ولی جالب اینه که اکیپ میان، مثلا یه روز یه اکیپ مثلا مکزیکنا میان، یه روز مثلا اکیپ ایندیانا میان مثلا. آقا ما دیگه استخر پلاسیم پس. بیاین دیگه بیاین، من اصلا تنهایی نمیرم، همش نشستم نگاهشون میکنم. آفرین چقدر این ببین پادکست مزید بر علت شد. دقیقاً عالی. خب تو با استارتاپ ویزا اومدی کانادا، کی اومدی؟ من دیگه داره میشه 3 ماه تقریبا. 3 ماه شده تا الان اومدی کانادا. خب و چجوری اومدی؟ این استارتاپ ویزا پروسهشو میگی؟ چون الان که دیگه نه ولی طبق اینکه ایرانی‌ها هر چیزی رو واقعا یه مقداری از اون حالت ورجنش میکشن بیرون، الان مثلا استارتاپ ویزا من شنیدم تبدیل شده به یه راه مهاجرت. آره و اون جنبه خوش از دست داده. بعد به من زنگ میزنن، میدونی، یعنی بعد منم اصلا خورد میشه، یعنی مثلا زنگ میزنن که آقا مثلا ما میخوایم استارتاپ ویزا چیکار باید بکنیم و اینا. بعد
اصلا به بعد کسی هم دارن زنگ میزنن چون یارو میخواد گیم کنه سیستمو که از طریق استارتاپ ویزا بیاد اینجا. ولی پروسه خودتو توضیح میدی؟ ببین داستانش اینه که خب سالت فکر کنم که 2-3 ماه بعد از کرونا بود تقریبا. خب ما کرونا تموم نشد بعد کرونا، ولی میفهمم چی میگی. یعنی از اینکه شروع شده بود مثلا تو مارچ شروع شد، ما تقریبا فکر کنم که اپریل بود که دیگه داشتیم در واقع ایده فلوجین خیلی برامون جدی‌تر شده بود. بعد از اون طرف دیگه من مطمئن شده بودم که نمیخوام تو ایران اصلا استارتاپی داشته باشم و دنبال این ایده بودیم که خب چه جوری اصلا میتونیم که بیزنس رو ببریم یه جای دیگه، چون من دلم نمیخواست که مثلا به خاطر مهاجرت حالا مجبور بشم برم دوباره دانشگاه و مثلا این همه عقب بیفتم و اینا که فقط صرفا بتونم برم از ایران. بعد در مورد مثلا این استارتاپ ویزا تحقیق کردیم. خب خیلی کشورهای مختلفی هستن که اصلا همچین چیزی رو دارن، ولی خب کانادا تقریبا میشه گفتش که یه جورایی بهترین برنامه داره از این جهت که خب خیالت رو راحت میکنه که درگیر نیست که هی تمدید کنی، مثلا ویزات کوتاه مدت نیست، مثلا درجا به تو اقامت دائم میده، همه این چیزاشو که هم میذاشتی و خب از اون طرف نزدیکیش به بازار مثلا آمریکا خب خیلی میتونه موثر باشه. اصلا همونه. آره چون مثلا من اومدم اینجا فهمیدم که اینجا هم همه دنبال اونجا بودم که اوکی من اومدم اینجا دوباره بعد فکر رفتم باشم. آره اینجا سکوی پرتاب خوبیه. آره دقیقاً. بعد خب اون موقع هم خیلی همه چیز به نظر خوب و خوش می اومد، چون مثلا توی سایت دولت کانادا که نگاه می‌کردی نوشته بودش که خب مثلا تو میتونی سر 6 هفته ورک پرمیت بگیری، بعدش میتونی مثلا سر 12 ماه دیگه پیارت میاد و خیلی شیک و تمیز و اینا. و یه سری در واقع designated entity ها اینا مشخص کردن که میتونی ازشون مثلا حالت letter of support بهش میگن بگیری. خیلی شبیه سیستمش مثل دانشگاه میمونه، ولی حالا به جای اینکه دانشگاه تو رو مثلا پذیرش بده، حالا مثلا یا یه ویسی یا یه اینکیوبیتوری چیزی که لیستی که در واقع خود دولت داده، یکی از اونها تو رو بعد در واقع تایید بکنه. حالا هر کدوم هم ویژگی خودشون دارن، مثلا مدلاشون با هم دیگه فرق میکنه، اینکه مثلا چه کرایتریایی دارن که قبول کنن نکنن. و چیزیش که خیلی عجیبه اینه که خب تقریبا 90%شون پول خیلی عظیمی میگیرن، حالا عظیم واسه ما ایرانی‌ها، واسه اینکه به تو در واقع لتر آف ساپورت رو بدن. ما خودمون تقریبا $37,000 کل تیممون پول دادیم واسه این داستان. آره خیلی خیلی عجیبه که اینکیوبیتور بعد پول بده، حالا پول نمیده ولی دیگه پول نگیره. من خب تو دی ام زی بودم، یه مقداری مدل کانادا ورژن کاناداییش فرق میکنه. در واقع بازار دیگه، چون حالا جالب بود من هفته اول که اومدم اینجا تقریبا یه ایونتی بود مال بچهای آندک بود و ما خیلی سوسکی با شیدا خودمون رو تو اون ایونت جا کردیم. یاشار هم دیدیم پس؟ یاشار رو ندیدیم، یاشار نبود، ولی خیلی کم بودن، یعنی 12 نفر بودن، ولی سانیل اونجا بود که در واقع سی او تک استارز تورنتو. بعد با سانیل داشتم حرف میزدم، داشتم گفتش که آره چجوری اومدی و چیکار میکنی و اینا، گفتم آره با استارتاپ ویزا اومدم و شروع کرد. عاشق ایرانیام هست خیلی، آره دوست داره و اصلا کلی تعریف میکرد و دونه دونه اسم میگم مثلا اینو پرش ریخته از ایران انقدر فاوندر استارتاپ میاد. آره خیلی براش جالب بود. بعد گفتش که آره اصلا این استارتاپ ویزا رو اینا دکون کردن و مثلا طرف داره میره واسه خودش یاد خریده اینجا مثلا یه اینکیوبیتور الکی زده و هیچ کارم نمیکنه و انقدر پول میگیرن و سال به سال قیمتاشون رو زیاد میکنن و این داستان چیه و خیلی هم داشت منو تعقیب میکرد که بیا اصلا با هم دیگه اینو چیز کنیم، با یه ژورنالیست کار کنیم، تو داستان تو بگو چرا تو بس $37,000 پول بدی و مثلا این چیزی. من هنوزم نفهمیدم برای چی ازت پول گرفتن. ببین در واقع پولو میگیرن واسه اینکه تو پی آر بگیری. انگار که لجیت استارتاپ فاوندر اومدی. آره. و ببین کلا اینطوریه سیستمشون که میگن که مثلا ما یه حالا فرم اولیه پر میکنی، اطلاعات استارتاپ تو میزنی، بعدش مثلا اینطوریه که حالا یه اینترویوی دارن و بعدش مثلا اینطوریه که خب اوکی حالا مثلا بیزنس پلان بفرست برامون، نمیدونم فاینانشال پروجکشن بفرست و حالا مثلا بسته به استیج هم داره. حالا موقع که فلوجین رو ما داشتیم اپلای میکردیم هنوز فلوجین در واقع خیلی ایده بود، یه کانسپت بود، یعنی ما فقط در واقع یو آی دیزاین زده بودیم، هیچی نبود. ولی خب اونا قبول کردن، ما همین 2-3 مرحله رو باهاشون رفتیم جلو و بعد اینطوری بودن که خیلی خوب شما پذیرش یعنی اوکیه، اکسپت میکنیم شما رو، حالا اگه بخواین بیاین مثلا انقدر پول بدین، اول قسط اولو بدین و بعدش مثلا ما به شما لتر ساپورت میدیم. به کی بدی؟ به همون به اینکیوبیتور. آره اینکیوبیتورتون کی بوده؟ دی ام زی؟ نه اسپرینگ بود توی ونکوور.
که ما در واقع میگم توی 3 تا قسط $37,000 دادیم. بعد اینجوری هم شارژ میکنن که مثلا اوکی اگه مثلا سولو فاوندر باشی مثلا $20,000 باید بدی، بعد به ازای هر یه دونه کوفاندری که داری مثلا یه $6,000 اضافه میشه و دیگه حالا مالیات و نمیدونم چه چیزا هم بهش میبندن و دیگه مثلا میشه همچین عددی که دقیقاً بعد از اینکه ما اینو اکسپت شیم سال بعدش هم حتی نه 7-8 ماه بعدش قیمتش رو 2 برابر، یعنی الان یه تیم 4 نفره $60,000 خورده دلار باید بده به اینا. هر کسی یعنی میتونه بیاد؟ ببین چیز داستانش اینه که یه جورایی انگار آره هم نه، به خاطر اینکه خیلی از این اینکیوبیتورها واقعا خیلی پروسه کشکی دارن به قول معروف، یعنی اصلا نه کسی چک میکنه، یعنی الکی فرمالیته مثلا نبوده. من تو دی ام زی بودم اینطوری نبود. دی ام زی اینطوری نیست، دی ام زی اینطوری نیست، تکستارز هم اینطوری نیست. این دوتا در واقع یه جورای اینکیوبیتور واقعی ان دیگه، یعنی اینا واقعا اینجا خود کانادایی‌ها مثلا استارتاپ داشته باشن میرن اینجاها، ولی اونای دیگه تقریبا اینطوریه که فقط از خارج از کانادا واسه میدونی من چجوری بهش نگاه میکنم؟ من احساس میکنم حالا به قول خودت من حالا هم با تکستارز کار کردم هم با دی ام زی، این دوتا جدی لجیت داشتن کار میکردن، خیلی هم پروسه اکسپت کردنش سختگیرانه بود. من خودم جزو جوری بودم که استارتاپ رو انتخاب میکردیم و مخصوصا از ایران و سوریه و اینا که میشد یه مقداری حتی ابروها میرفت بالا که اینا اول حواستون باشه اینا فقط هدف مهاجرت، چون 90% هدفشون مهاجرته. بعد برای ماها هم اینقدر پروسه سخته. مثلا یارو از مثلا سوئد خب یه دقیقه پرواز میکنه میاد استارتاپشو پیچ میکنه میره دیگه. ما چون اینجا باید چمدون ببندی و بلیط هواپیما بگیری و خداحافظی کنی و این کارا یه مقدار پروسه سنگین‌تره واسه همه چی. برای ما ایرانی یکم وزنش بیشتره. عجیبه. یعنی من تو اینستاگرام اتفاقا نوشتم گفتم خیلی عجیبه قرن 21 بعد من دارم به یه جایی مهاجرت میکنم که تا ندیدمش، نمیشده تا حالا برم ببینمش. آره ملت خونه میخوام برم بخرن یه ماهی میرن اونجا یه خونه اجاره میکنن، محله رو بشناسن بعد خونه میرن. یه بار پاشی یه هفته ببین اصلا کجاست که من 2 سال زندگیم گذاشتم دارم. آپشن دیگه آخه نداشتیم دیگه. ولی کاری که به نظر من کانادا کرده، یعنی بیشتر من قبول دارم که این پروسه اکسلراتور شبیه پروسه اکسلراتور مثلا وای کامبینیتور و اینا نیست، ولی من احساس میکنم یه جورایی هم چون گاورمنت کانادا که کلا دنبال آدم آوردن هست، اینقدر اینجا وسعتش زیاده و آدم کمه و آدم میخوان و اسکیل ورکر هم میخوان و آدمایی میخوان که توانایی خاصی داشته باشه، حالا از نجار گرفته تا دندانپزشک تا همه کاری. پروسه ایمیگریشن رو فکر کنم آوتسورس کرده یا اسکیل کرده با اینا و به نظرم کار منطقی هم هست. یعنی به جایی که تو لاتاری مامانت 20 سال پیش مثلا اپلای کرده که از این کارا هم خانواده‌های ما نکردن، که چقدر فکر کنم خیلی از بچه‌ها همسنم بهشون خورده میگیرن، چون تنها کس من خودم جزو کسایی میبینم که خیلی سخت اومدم کانادا. یعنی الان 13 سال 16 سال من الان اولین بار بوده که پام به خاک کانادا رسید. هنوز پاسپورتمو نگرفتم به خاطر اینکه اگر یک درایتی خرج کرده بودم پدر مادران ما در آن زمان الان ما یکم راحت‌تر بودیم. ولی باز دمشون گرم نکردن، یعنی من بنفیتاشو میتونم ببینم. ولی فکر کنم اتفاقی که افتاد اینطوری بود که چجوری، چون واقعا هم خودمونیم، یعنی کلا قشر مهاجر 2 دسته است. یا قشریه که واقعا مهاجرت کرده، یعنی دنبال زحمت کشیدن و پیشرفت و اینا بوده و اومده اینجا و لایف استایلش خوب بوده، حالا نسبتاً بهترم کرده و سریعا بلد اداپت کنه. اصلا کلا خاصیت انترپرنور و کارآفرین اداپتیشن، یعنی نمیترسه که اینجا. یه دسته اونایین که خیلی کف خوابی اومدن و حالا اپلای کردن و کارش شده و یهو اپلیکیشن درست شده و اومده اینجا حتی کارم نمیدونه چی کار باید بکنه و نشستن هم دارن قرم میزنن و این چه وضعه و این داستانا. این 2 دسته است و من فکر کنم با این کار گاورمنت کانادا گفته پس بریم اونایی که حداقل یه استارتاپ یاری شنیده، حداقل یه اپلیکیشنی میدونه چیه، یه چیزی بلده، حداقل اونا بیان به جای که اینایی که دیگه خیلی خوشگم فقط با فرم اومدن. یه جوری فکر کنم اسکیل کرده. من چیزی که فهمیدم اینه که صرفا یه حالت فیلتره. حالا خیلی واقعا دنبال این نیستن که استارتاپ بیاد اینجا مثلا موفق بشه و اینا، یه فیلتر دیگه. حالا مثلا انگار که برنامه سرمایه گذاری که داشت قبلا واسه مهاجرت و اینا که یه مش آدمی که خب سنشون بالا بود و میتونستن اون پولو بیارن بعد تاشم بهش دردی نمیخورد، انگار یه همچین چیزی رو جایگزین کردن. اتفاقا تو ایران هم خیلی چیز جالبیه. بعد اینکه خب اظهار ویزا درسته که حالا به نظر راحت میاد، چون مثلا میگه آیلتس 5 بسته، نمیدونم مدرک دانشگاه نمیخواد، اینجوری تبلیغش میکنن، ولی
یه جورایی انگار که دقیقاً آدمایی که تو ایران مثلا 40 سال به بالان بیشتر مشتاق همچین برنامه‌این که دیگه آپشن دیگه نداره، یعنی طرف اکسپرس میلتری نمیتونه بره دیگه، دانشجو هم نمیتونه بشه و دیگه گزینه سرمایه‌گذاری هم رو میز نیست. یه جورایی جایگزین اون شده توی ایران که در واقع حالا بازار خیلی گرمیه، رقمای خیلی عجیب و غریبی هم میگیرن وکیلا واسه اینکه این کارو انجام بدن و اصلا کلا یه چیزی شده. من تا حالا هیچ کاری با وکیل نکردم. این هم نقطه قوت هم بوده هم نقطه چیزم یعنی هم خیلی ضرر کردم و اشتباه کردم و هم خب یه جایی سود کردم دیگه. یعنی کلا فکر کنم واسه مهاجرت حداقل واقعا وکیل کار خاصی نمیکنه مگر اینکه آره دقیقاً همین. یعنی حالا واسه استارت ویزا خیلی جالب بود، ما همه کارمون رو کرده بودیم، لتر اف ساپورت هم گرفته بودیم، بعد می‌خواستیم واسه ورک پرمیت اپلای کنیم. بعد این پروسه ورک پرمیت استارت ویزا توی سایت کانادا چیز نداشت، این پروسه مشخصه واقعا واسه استارت ویزا نداشت. این هم مثلا ورک پرمیت عادیش بود که تو انگار از یه جای جاب آفر گرفتی، بعد واقعا همینطوری بود که ما با شرکت ثبت می‌کردیم و به خودمون جاب آفر میدادیم. ولی اون چیزایی که با پر می‌کردیم و اینا مثلا تو فیلداش اصلا نبود. مگه لتر اف ساپورت نبود اون اینستیتوشن میداد؟ چرا اون میده. بعد اینجوریه که خب اون یه مدرکه، بعد شما باید بری چه شرکت هم ثبت می‌کنی تو کانادا، بعد به خودت جاب آفر میدی. ولی یه سوال من بپرسم، اینا که تو داری میگی خیلی راحت تر از اون چیزی، یعنی این DMZ که من حداقل در جریانش هستم و فرمای آنلاین هم خوندم میدونم چی بوده. حالا یه سری قوانین نانوشته داریم، یه سری قوانین نوشته داریم. چون قوانین نانوشته ها اینا بود، یعنی حداقل قوانینی که ما تو DMZ داشتیم برای گرفتن که حداقل درآمد ماهانه $20,000 امارار داره، مانتلی ریکارینگ ریونیو داره، ماهانه داره $20,000 حداقل این بیزنس داره جنریت میکنه. هدف شروع استارتاپ از اسکرچ نیست، هدف اکسپند کردن توی مارکت جدید نورث امریکاست. آره. اینا بود، یعنی خیلی سختگیرانه بود، یعنی قشنگ رسما برای یک کسی بود که بیزنسی داره که بیزنس کار میکنه، استیج ولیدیشن هم رد کرده، میخواد بیاد توی کانادا اکسپند کنه. حالا یه باحال هم از کانادا ما هم بعدمون نمیاد. بعد اینا هم حالا یه مشکل دیگه هم که داره اینه که اینا اینسنتیواشون یا این هدفشون برای استارتاپ گرفتن هم یکم الاین نیست، یعنی یکی تکلیف معلوم نیست که دنبال چی چون سهام ازت نمیگیرن. بعد پولم بهت میدن مثلا توی ورژن DMZ، ولی به خاطر اینکه پول گاورمنته، یعنی اینا یه پولی دارن اضافه باید خرجش کنه، یه باجتی گرفته از گاورمنت، دانشگاه رایرسون باید اینو خرجش کنه، اینطوری هم داره خرجش میکنه. و یه مقدار اینطوریه که خب تو اگه یعنی مثلا یه بحثی تو دی ام زش موقع اگه سهام نگیرین از شرکت‌ها که هیچ دلیلی نداره که بخواید شما وستد نیستین توی این که بخواد این کمپانی گنده شه و بزرگ شه و هدفاتون یه جورایی در نمیاد. چون یه نکته این سرمایه‌گذار گرفتن فقط بحث پول نیست دیگه. یعنی مثلا ما خودمون هم داشتیم سری اول رو ریز می‌کردیم، اولش ما شروع کردیم 25000 تا 25000 برای بچه‌های دور و بر، ولی نه به خاطر اینکه $25000 پول می‌خوای، به خاطر اینکه می‌خوای یارو جزئی از دایره آدمایی که باشون مشورت میکنی باشه و وستد هم باشه، یعنی پاش وسط باشه دیگه. آره پاش وسط باشه، بخواد که در واقع اگه چیزی داره که کمکت کنه بکنه. آره یعنی تو هم دستت تو بازیه برام. دقیقاً. ببین ندارن اینو، یعنی یه سری از اینکیوبیتورها دارن، مثلا چه میدونم DMZ اینطوری بود، یه چند تا دیگه شون هم اینطوریان که مثلا میگن که تو باید تراکشن داشته باشی، حداقل انقدر مثلا ریونیو داشته باشی نه فلان، ولی یه سریشون اینطورن که نه مثلا آیدیا هم داشته باشی قبوله، یه سریشون میگن آیدیا نه حالا ولی مثلا MVP باید داشته باشی. یعنی مدلاشون مختلفه. میگم ما خودمون اون موقعی که اپلای کردیم، چون راستش مثلا تستی هم اپلای کردم، یعنی ما داشتیم شروع می‌کردیم که دیگه تازه مثلا فلوجین رو شروع کنیم بسازیم و کاراشو بکنیم و تیم تازه جمع شده بود و اینا. من همینطوری دیدم که مثلا این هستش و ددلاینشه و اینطوری دیدم که مثلا اپلای کنیم ببینیم چی میشه. مثلا هیچ ایده هم نشم، چون واقعا کسی هم پیدا نکردم که اینطوری رفته باشه که اصلا بدونم داستان چیه. و اپلای کردیم و دیدیم مثلا سر 2 ماه لتر اف ساپورت رو گرفتیم. بعد اینطوری دیدیم که خب اوکی با این وضعیت حالا میصرفه که ما این پولو بدیم، چون سریعتر کارمون انجام میشه تا اینکه بخوایم مثلا منتظر باشیم که مثلا به اون استیج برسیم که مثلا بتونیم واسه جای مثل تکستارز یا مثلا واسه DMZ بخوایم اپلای بکنیم. خب پس من با این حساب اصلا سورپرایز نمیشم که واقعا این اتفاق برای استارتاپ ویزا افتاده و همه دارن، چون مردم من زنگ میزنن میگم نه بابا اینطوریام نیست، ولی مثل که همینطوریا هست. آره. و تو الان کمک کردی یه سریای دیگه هم اینجوری که ما هم پس بریم اپلای کنیم دیگه، ولی خب خودت رسوندی. آره ببین حالا چیزش جالبی هم داره، یعنی پروسه ویزا حالا مثلا لتر اف ساپورت خب میگیری، ولی خب هیچ تضمینی نیست که ویزا بهت بدن یا ندن.
حالا اینکه توی مثلا پروسه PR به خصوص مثلا چه چیزایی چک میکنن، مثلا دوباره ازت آپدیت رو بیزنس میخوان نمیخوان، اینا یه سری چیزایی که نامعلومه، مثلا چون 2 ساله که کلا این پروگرام خیلی مسکوت مونده بوده، یعنی پرونده هایی که از 2020 تا الان ثبت شدن همونجوری دست نخورده موندن، هیچ پیاری صادر نشد. واسه همین خیلی معلومم نیست که اوکی لتر اف ساپورت رو گرفتی ولی واقعا چقدر شانس داری که PR بگیری، به خصوص اینکه خیلی از اونایی که واسه ورک پرمیت اپلای کرده بودن ریجکت شدن و من خودم راستش نفهمیدم که سیستم چه جوریه. مثلا کسایی که با ما اپلای کردن حتی توی در واقع همون پروگرامی بودن که ما توی مثلا اسپرینگ بودیم، مثلا چند تا تیم دیگه کوهورت بیس بود پروگرامش، 3 تا تیم دیگه ایرانی هم بودن که اونا با ما بودن و همشون تقریبا ریجکت شدن، یعنی ورک پرمیت نتونستن بگیرن و تایش هم نفهمیدم که سیستم چجوریه، یعنی بر چه اساسی ورک پرمیت خب من همین رو دارم میگم دیگه، میگم باشه حالا قبول دارم یکم فله‌ای مثل که هست اینجوری که داری میگی، حالا بغیر احتمالاً تک استارز و دی ام زی نیستن ولی نیستن. اگر هم انقدر هست ولی باز من فکر کنم از صفر هم نمیتونی، چون انقدر من میبینم ماشاءالله ایران هم لاتی ملت پره، یارو من زنگ میزنه مثلا آقا ببین من یه ایده استارت دارم خودم هم فاندش میخوام بکنم، یعنی هم انگار یه پول درشتی دست و بالش، من از این مسیجا دارم. آره خیلی هم احساس هم میکنن کار درستی، اصلا فکر میکنن کار درستی هست که با پول خودشون میخوان این کارو بکنن، ولی هم ایده‌هاشون رو نمیگن، یعنی هم اینطوریه که فکر اینا قشنگ رد پترن داره. آره رد فلگ های آدم اشتباهه، اونی که ایده‌اشو نمیگه، اونی که با پول خودش میخواد این کارو بکنه و اونی که ایدهش نمونه نداره. آره هیچی نکرده آجی، میگه که واسه آفرین تو انقدر تو میونه این کره زمین فقط به فکر تو رسید بس. آره ولی خیلی هاشون هم خبر ندارن، یعنی مثلا خیلی هاشون ایده رو که برای من تعریف میکنن میگم آجی اینو دیدی، میگه نه، میگم پس آره چجوری اینقدر سریع اکسایتد میشی؟ یعنی مثلا ما خودمون یه ایده هم که پیدا میکنیم تا انقدر میگردیم که ببینیم نمونهش هست که آخر نمونهش پیدا میکنیم بیخیال میشیم، نه که بگیم آخ چون هیچکی آره هیچکی نکرده بترسی. آره ولی به هر حال خودت رسوندی و فکر کنم تو لجیت چون بودی، چون استارتاپ رو داشتین، یه بک‌گراندی داشتین، احتمالاً که اونایی که دارین میگی اینطوری بودن احتمالش زیاده که واقعا تازه برای اولین بار با هم جمع شدن، یه ایده داشتن، یه تازه ثبت کردن، حالا دیگه اینا هم فکر نکنم دیگه اینقدرم چف‌بازی زدن دیگه، اینا هم یه چککی میکنن ببینن یه پتانسیلی داره یا نه دیگه. احتمالاً واقعا نمیدونم، چون خیلی مدارکی که ازمون گرفته بودن واسه ورک پرمیت خیلی مدارک ساده‌ایه و جالب اینه که مثلا پرزنس آنلاین داری آخه، ببین نه آنلاین هم اینا چک آره همون مگه اینکه اون باشه، آره چون که اتفاقا مثلا الان خیلی هم تو این گروه‌ها چیزه، مثلا خیلی واقعا میس اینفورمیشن هم خیلی زیاده، مثلا اینطوریه که اگه تو شینگن نداشته باشی قبلا مثلا بهت نمیدن، از این حرفا زیاده. ولی خب شیدا که ماشاءالله هیچ جا نرفته بود، مثل مامان میگفت این مدارک هم بذار رو مدارکت خوبه، میگم خوبه که یه چک لیست دیگه نمیتونی اضافه بذارم که دقیقاً ما هم کار کردیم. خیلی‌ها به ما گفتن که مثلا ما تمام مدارک کوری قبلی و فلان و اینا، مثلا من کلا شیدا که خیلی بامزه بود چون با چند تا استارتاپ کلا کار کرد تو زندگیش که همشون دیگه نیستن، مثلا کلا نابود شدن. مثلا دونیت مثلا به موهی مسیج زده بودش که موهی یه دونه نامه به من بده که من اون موقع تو دونیت کار میکردم و اینا، یعنی همشون اینطوری بود جایی که کار کرد و یک روز براش بیمه رد نشده بود و کلا پاسپورتش هم سفید بود. منم همین اتفاقا برام افتاد که تا الان نتونم بعد 16 سال بگیرم دیگه، استارتاپ بودم بیمه برام رد نشده. دقیقاً ولی گرفتیم، یعنی احتمالاً واقعا همونه، یعنی آنلاین بعد چک بکنن که چه اتفاقی چون من با اینکه داری میگی اینقدر نسبتاً حالا شاید سختگیرانه نیست ولی آدمی هم ندیدم که راحت هم اومده باشه و بگه داداش دیدی راحت اومدیم. آنلاین نگات میکنن، بک‌گراندتو میبینن، از احتمالاً هیستوری تو در میارن، وبسایت چند وقت این ور بود، چون دیگه خیلی دیتا میتونی آنلاین پیدا بکنی. آره دیگه، مثلا که استارتاپ باشی باید دیتا باشه دیگه. فعال بوده، اینت فعال نبوده. آره نه میفهمم. اونقدرم دیگه چی؟ امیدوارم. آره چون که واقعا حیفه، چون میتونه پروگرام خیلی خوبی باشه، مثلا الان با این شرایطی که تو ایران هست، چون من اون تایمی هم که درگیرش بودم خیلی از بچه‌هایی که استارتاپ داشتن تو ایران با من صحبت میکردن که میخوان که مثلا این کارو بکنن و واقعا به نظر من واسه خیلی از بچه‌هایی که ایده هاشون جوریه که مارکتش میتونه خارج از ایران باشه، یعنی مثلا اونطوری نیست که اینقدر لوکال باشه که فقط تو ایران جواب بده، میتونه گزینه خیلی خوبی باشه. چون که من فکر می‌کنم که الان شرایط تو ایران خیلی فرسایشیه واسه کسی که مثلا بیزنسش ارلی استیجه یا مثلا یکم جلوتر رفته ولی نه در واقع ضرره الان. آره اصلا خیلی به نظر من عجیبه که اصلا آدم‌ها ادامه میدن تو این شرایط، مثلا اگر که به جایی نرسیدن که استیبل باشن و همچنان مثلا دنبال فاند ریز کردنن یا مثلا دنبال اینن که گرو کنن، به نظرم خیلی
من نمیفهمم که چرا دمشون گرم، احتمالاً چون که خیلی به نظرم سخته. فهمیدن که نمیخواد، شدنی نیست، راحت هم نیست. مهاجرت هم کلا تو یه 100 کیلوگرم داری به خود اضافه میکنی و میخوای وزنه بزنی، یعنی اصلا کار نیست راحته و ایناست. دقیقاً. ما فقط اومدیم یه سری موانعی که ما می‌خواستیم داشتیم آلردی میدویدیم، نمیشد بدوی، موانع رو زدیم کنار که بدویم. ولی یه کسی که اصلا شروع نکرده دویدن، خب واقعا اومدن کار اشتباهی هستن به نظر من. می‌بینید من خودم من تو این 16 سالی که حالا من که 16 سال کانادا نبودم، که فقط 4 5 6 7 سالش این وسط ایران بودم، ولی من خودم جزو معدود کسی هستم که موقعی که اومدم موندم. یعنی خیلی از کسایی که اومدنم برگشتن، میدونی؟ چون اینجا اگه نتونی کاری بکنی جز این که واقعا بری ریل استیت ایجنت بشی و with respect to all of the real estate agents، ولی شغل دوم هم هست دیگه. یعنی همه حداقل یه مدرکشو گرفتن که اگه خاله عمه از ایران اومد خونه رو خودشون بفروشن. و یا تو همین کارهایی که مثلا میگم، یعنی کارهای خیلی های لولی نمیخوام کنم، بعد اینجا میمونن حوصله‌شون سر میره، میرن کانستراکشن اینا کار میکنن، بعدش برمیگردن ایران. یعنی من تقریبا 70-80% دوستای من برگشتن ایران و تو ایرانم واقعا منم این سری الان رفتم ایران اینجوری بودم که منم فکر کنم برگردم. آره ببین چیز جالبی، حالا من کانادا واسه من جوریه که مثلا من فامیل و اینا ندارم خیلی اینجا، یعنی دوست و کسی که مثلا خیلی نزدیکم باشه و بدونم و اینا، یعنی مثلا جزء کنیم پاشه اومدیم یه جورایی مهاجر نسل اول تو خانواده‌ام محسوب میشم. واسه همین چیزی که اومدم اینجا فهمیدم این بودش که خیلی‌ها اینجا انگار که ایرانیایی که اینجا 2 تا دستن، یه دسته یعنی که شبیه چینی‌ها، مثلا چاینا تاون هست، همشون با هم دیگه ارتباط دارن و اینا. یه دسته از ایرانی‌ها واقعا اینجا اون شکلی ان، یعنی طرف میاد اینجا خونه‌شو از یه ایرانی دیگه اجاره میکنه، بعد مثلا میره با یه ایرانی دیگه کار میکنه تو مغازه‌اش، یعنی مثلا کلا توی کامیونیتی بسته‌ای میمونن و همونجا با خودشون بدوستون دارن. آخه کشور ما اینطوری هم هست. تو ایران خارجی نمیبینی. تو هر جای دنیا مثلا، حالا هر جای دنیا که ولی نسبتاً بیشتر جای دنیا که میری، حالا ممکنه بغلیت مثلا برزیلی باشه، بغلیت ممکنه اسپانیایی باشه، ایران همه ایرانیم تازه با همون قومیت‌ها مشکل. یا آدم خارجی میاد همه نگاش می‌کنیم، یعنی تو آسانسوری که میبینی همه نگاش می‌کنن، چون عجیبه که همه ایرانیم. ولی بقیه جای دنیا اینطوری نیست. آره اصلا خیلی عجیب بود برام که اصلا دیدم اینجوری، چون مثلا ازم تو اروپا خیلی ایرانی‌ها این شکلی کلونی درست نکردن، ولی اینجا این 2 دستگی قشنگ مشخصه. یه دستم که خب حالا مثل ما یا دانشجوان و اینا مثلا یکم مدلشون فرق داره، ولی یه دم میگم میان اینجا واقعا توی ایران کوچکی زندگی میکنن. حالا احتمالاً به خاطر همونم مثلا شاید بتونن بمونن، وگرنه واقعا حوصله سربر اینجا. اتفاقا من قبل از اینکه بیام کانادا، چون من دیگه خسته شده بودم از توی ایران، داشتم دیوانه میشم، ویزای نمی اومد، تأخیر کرده بود، همه چی فلوجینم رو هوا بود. مثلا من اپمون به نام دخترمون که تو سوئد، من اپل استور نتونسته بودیم اپ فلوجین رو به اسم خودمون منتشر کنیم، نمیدونم مثلا حساب استرایپمون مثلا به یکی دیگه وصل بود، بعد همه چیمون گیر خورده بود، دیگه دیوانه شده بودم. گفتم که من دیگه پا میشم میرم ترکیه حداقل تا ببینیم ویزا میاد نمیاد، اصلا هر چی. بعد یه 3-4 ماهی من اونجا بودم و بعد دیگه حالا بعدش که ویزام اومد و اینا که اومدم، ولی تو 3-4 ماهی که تو استانبول داشتم زندگی میکردم می‌تونم که بچه باحال خوش میگذره اونجا، به نظرم خیلی خوش میگذره. بعد که اومدم کانادا اولین چیزی که به ذهنم رسید که اینجا چه حوصله سربره اگه واقعا کاری نداشته باشی، یعنی برنامه‌ای براش نداشته باشی، واقعا اصلا یه ذرم جالب نیست واسه، چون چیزی نیست اون بیرون که خیلی منتظرت باشه. من امروز داشتم با دوستم صحبت میکردم و زنگ زدم، مثلا اون زنگ زد، بعد بیرون بودن داشتم میچرخیدم، اینو گفتم خوشحالتون اصلا اینجا اینجوری نیست، یعنی یا مثلا عصر بزنیم بیرون و بریم اینجا بچرخیم و اینجا شبیه عسلویه است، میدونی انگار اومدی کار کنی فقط و بخوابی و دور صبح باشی کار کنی تا به نتیجه برسه، بعد ان شاءالله جمع کنی بری یه جای خوش و هوا زندگی کنی. امیدوار باشی که جمع کنی بری دقیقاً. آره یعنی این خیلی نکته به نظر من نکته جالبیه که کسی اومده اینجا رسما برای، یعنی حالا همه که نه، ولی مثلا حالا امثال ما الان تقریبا آدما یه بعدی شدیم، یعنی فقط کار تا تموم شه ببینیم حالا بعد قدم بعدی ببینیم کجا میرسیم. ایران ولی حالا داری کار میکنی، حالا داری زندگی تام میکنی، خیلی زندگی شلتره و بعد اصلا آدما مدل ارتباط. تازه اینجا به نظر من آدما شلیه رو دارن، یعنی به نظر من مثلا خیلی، چون من اینطوری شنیده بودم که مثلا داونتاون تورنتو همه دارن شلوغن میرن میان فلان،
ولی حسم اینطور داشت که نه مثلا اتفاقا خیلی خلوته، از انتظارم خیلی خلوت‌تر بود، یا مثلا خیلی آدم‌ها ریلکس‌ترن، ولی هر کسی داره کارش رو انجام میده. یعنی اون مدلی که جاهای دیگه می‌بینی که همه شل کردن تا 8 شب اینجا از کسی خبر نداری. نه دقیقاً. و خیلی برام جالب بود و اینجوری بیشتر، چون توی مدت خیلی آدم با ما صحبت می‌کردن که مثلا 40 سالشون بود، 50 سالشون بود، ما می‌خوایم با استارتاپ ویزا بیایم اینا. من اینطوری بودم که ببین اصلا میخوای بریم اونجا چیکار کنی؟ چون مثلا تو با این ورک پرمیتی که بیای اجازه کار نداری، اصلا نمیتونی به جای استخدام چی جز روی بیزنس خودت، چون ورک پرمیتت کلوزده. میخوای چیکار کنی واقعا؟ مثلا تو یه خانواده جا تو بچه و همه چی مثلا داری از تو ایران ول میکنی میای اینجا، بعد اجازه کارم نداری، بعد میخوای واقعا به این فکر کردی که میخوای چیکار بکنی. و الان میفهم، الان بیشتر میفهم، یعنی بیشتر وارنینگ میدم، میگم که ببین واقعا نمیشه ها. یعنی اگه اینطوری داری واسه خود میای، یا خیلی پول با خودت بیار یا آماده باش که خیلی سختت باشه. نه اصلا همون حرف قدیم، من اصلا به نظرم اونایی که نتونستن کارشون جای دیگه راه بندازن با بهونه مهاجرت کارت راه که نمیفته، هیچی بدتر هم میری عقب، دو سه قدم هم میری عقب‌تر. اصلا کاری نیست که بخوای انجام بدی. ولی خب اینجا حالا مثلا منی که دیگه تقریبا یه خونه دومم هست، اینجا میتونی دو طرف هم بیفتی ها. یعنی میتونی صبح تا شب هم پارتی بکنی و یه سری رفیقی پیدا بکنی که همش اهل پارتی کردن و اینان، یا مثلا حالا ماها که یکم حالا مدلمون الان فعلا اومدیم فرق میکنیم، داریم استارتاپای خودمون بریم جلو، فعلا میخوایم به جای برسه. اینجا من ترجیح میدم نویز فری بودنشو. یعنی مثلا من الان یه مقداری که این اواخرم ایران بودم دوست داشتم برگردم، چون احساس میکردم الان دوباره برمیگردم تو اتاق خودم، سری نویزم کم میشه دیگه، انقدی فومو ندارم که الان همه بیرونن، الان هوا خوبه، الان میخوام برم اینجا دیگه، خودم هم کارامو میخوام بکنم و یکم هم ریلکس ترم. اینو هست. بذار چیز بکنیم، بیا میخوای یه مقداری برگردیم عقب، ببینیم شهرزاد میرجهانی اصلا ایران چیکار داشته میکرده و اصلا کی هستی که پاشودی اومدی اینجا راجع به استارتاپ ویزاشو گرفتی. مخصوصا به عنوان یه دختر خب مسلماً یکم سخت‌تر هم هست دیگه و یواش یواش هم به نظرم آنترپرنور دختر دارن کمتر میشن یه جوری تو ایران که. آره به نظرم آره. حالا اینم دلیل داره، یعنی من انقدر این بحث ایکوالیتی رو دارم میشم یکم خودم اینجوریام که آقا دلیل داره، خب کمیم. ولی حالا بذار دوستان از زبان خودت بشنوم، تو ایران داشتی چیکار می‌کردی؟ یعنی اصلا چی شد تو به این دنیا علاقه‌مند شدی؟ ببین من تقریبا از مثلا 17 سالم که بود داشتم مثلا فکر میکردم که میخوام بزرگ شم چی کار بشم و اینا. همیشه خیلی دوست داشتم که مثلا تو بیزنس باشم. حالا مثلا موقع مثلا استارتاپ و اینا که نبود که بخوام مثلا این شکلی فکر کنم، ولی همیشه ایدم این بود. و مثلا موقع یادمه که خیلی کتابای چیزو میخوندم، مثلا کیس استادیای مثلا مشاورایی که میرفتن تو شرکت‌های بزرگ مثلا فرآیندها رو درست می‌کردن، مثلا کتاب پنجمین فرمان مثلا خیلی عشقش بودم، میشستم می‌خوندم و اینا. و بعدش که حالا من از شانس بدم اشتباهی که کردم تو زندگیم اینه که خب من واسه دانشگاه رفتم رشته مدیریت صنعتی خوندم که واقعا همچنان معتقدم نمیدونم چرا اصلا همچین رشته وجود داره همچنان، ولی رفتم دانشگاه شهید بهشتی همچین رشته بی خودی رو خوندم. و بعدش که درسم تموم شد و وارد فضای کار شدم، خیلی شانس آوردم که اتفاقی در واقع یکی از دوستای عموم از آمریکا اومده بود، توی آمریکا تو اکسنچر کار میکرد 10 سال مثلا حتی CRM منیجر بود توی اکسنچر. بعد اومده بود برگشته بود ایران و میخواست که یه جورایی انگار اولین کلاود CRM رو تو ایران مثلا راه بندازه، سیستم سافر از سرویس که بتونه در واقع کمک کنه به بیزنس ها، مثلا SME ها. که مال چه سالیه این قضیه؟ مال سال 92 فکر کنم. یه سری تک کمپانی‌های اون زمان که اون موقع یکم فوروارد تینکینگ تر بودن خوب بورد کردن، همکاران سیستم و نمیدونم این امثال اینا. من چند نفر تو ایران دیدم که واقعا سنشون مثلا آدمی 80 90 70 ساله بود، ولی شرکت‌های سافر قدیمی ایران دست اینا بوده. دقیقاً. بعد حالا فرهاد بابازاده تا بچه‌ها نمیدونم بشناسن یا نه، خیلی تو فضای استارتاپی به اون معنا نیست، ولی خب حالا اون موقع که اومده بود شروع کرده بود در واقع تازه رفته بود هند، مثلا سافر رو مثلا یه اوپن سورسی خریده بود، اومده بود می‌خواست شروع کنه و من شدم اولین انگار استخدامش. یعنی خودش بود و من هنوز اسمم نداشت بیزنسش که الان صرف CRMه، که حالا بعد از چند وقتی در واقع الان دیگه جزو گروه همکاران سیستم شده و حالا دیگه یه جورایی سرمایه‌گذاری این شکلی انجام شد. ولی خب من بودم و فرهاد و
یه جورایی انگار که همه چیز ساختن یه بیزنس رو من از نزدیک دیدم، از اینکه اسم انتخاب بکنی تا اینکه مثلا بیای شروع کنی ببینی اصلا این چیه، پروداکت چی کار باید بکنه، اولین مشتری کی باشه، نمیدونم وبسایتمون چه شکلی باشه، نمیدونم چجوری تبلیغات کنیم، چجوری اولین مشتری بگیریم، ترین کنیم، ساپورت کنیم. درگیر همه اینا شدم. ترست ریخ همون اول همه اینا رو تیکه تیکه می‌بینی، چون قبلش اگه نکنی همه اینا رو همینطوری پشت هم بگی خب بیخیال میشی دیگه. و من چون قبلش هیچ جا نبودم که مثلا بگم یه شرکت مثلا همه چی شسته رفت در دیده باشم، ندیده بودم. اولین تجربه کاریم همچین چیزی بود و خیلی برام جالب بود، چون مثلا میشستم ساعت‌ها میخوندم، مثلا انگار که خودم و صاحب اون بیزنس میدونستم، با اینکه مثلا من کارمند بودم و هیچ چیزی نداشتم جز اون حقوق ماهانم، ولی میشستم ساعت‌ها میخوندم، میرفتم بیس پرکتیس ها رو میدیدم، مثلا میدونم چی کار میشه کرد. بعد کاریم نداشتم به اینکه مثلا فرد از من چی میخواد. حتی مثلا وقتی که نبود من میشستم مثلا بازاریابی تلفنی هم تمرین میکردم، مثلا با اینکه خیلی از این کار بدم میومد و میترسیدم و اینا، مثلا شروع میکردم حالا هیچکی نیست که من نگاه کنه، زنگ میزدم به شرکت‌ها مثلا ببینم میتونم راضیشون کنم که جلسه بگیرم ازشون یا نه. کلی این چیزا رو من توی 3 سالی که با فرهاد بودم و بعد تیم بزرگتر شد و اینا رو تجربه کردم، خیلی حال کردم. و اون موقع دیگه 25 سالم شده بود و حس کردم که اوکی من خیلی خفنم دیگه، میخوام برم بیرون و بیزنس خودم داشته باشم. و اون موقع خیلی ایدئالم این بودش که در واقع یه حالت مشاور مدیریت توری مثلا یه همچین بیزنس این شکلی که کانترکتی باشم با شرکت ها استارتاپ ها کار بکنم و اون چیزایی که یاد گرفته بودم بیشترم حالا فوکسش روی همون بحث تجربه مشتری و اینکه فرآیند فروش و مارکتینگ و اینا چجوری درست بشه و اینا. که یه تقریبا 1 سالی رو یه همچین کاری کردم، با 2 تا از بیزنس‌ها کار کردم. مثلا موقع با زورق تونستم کار بکنم. بعد جالبه که همشون به من میگفتن که تا کلد ایمیلی که به ما زدی اینقدر بامزه بود که ما اصلا اینطوری دیدیم که بخوایم کیه که این ایمیل رو زده، مثلا اینجوری مشتریامو میگرفتم و بیشتر مثلا به خاطر شوق و شوری که داشتم مثلا اینطوری بودن که اوکی تراست میکنیم بهت که بیا. بگم تو به زورق کلد ایمیل زدی، گفتی من میخوام بیام اینجا کار بکنم؟ گفتم میخوام بیام برات پروسه‌هاتو درست کنم. آفرین. اینو فکر کنم من قبلا چند بار راجعش صحبت کردم. اپلای کردن برای کار و کار گرفتن تو شرکت‌های خفن دنیا لزوما خیلی کار سخت نیست. اپلای میکنی من دوست دارم در شرکت شما کار بکنم، معلومه به هر شرکتی بزنی قبول نمیکنه، ولی به شرکتی بزنی بگی آقا من شما رو تحت نظر داشتم، پروسه‌هاتون اینجا بروکنه، با چند نفرتون صحبت کردم، به نظرم باید این کارو بکنین، اگه من بیام این کارو میکنم، من با کله آیرت میکنم اگه هم چیکار بکنید. هی به من نگو من میخوام بیام اون شرکت رو دوست دارم. منم مثلا بیا من بده اینا رو بفروشم مثلا اینا. نه منم گوگل رو دوست دارم. مثلا موقع خیلی کارهای بامزه میکردم، مثلا میرفتم میشستم جاب پوزیشنایی که اینا گذاشتن رو میخوندم، بعد میگفتم این جاب پوزیشن خیلی چیز بدی نوشتی، من اگه قرار بود مثلا واسه تو اپلای کنم، تو اگه مثلا یادم با این ویژگی‌ها میخوام هیچ وقت واسه تو اپلای نمیکنه با این جاب پوزیشنی که نوشتی، مثلا بیا اینجوری تغییرش بده یا مثلا این کار رو بکن. از این مدل کارا میکردم و میتونستم ارتباط بسازم و هم پول در بیارم و هم مثلا واسه خودم خوشحال باشم. که بعد احساس کردم که نیاز دارم که واقعا کمی یاد بگیرم. موقع تایمی بودش که من خیلی به دیزاین تینکینگ علاقه من شده بودم که اصلا این چیه و این نگاه به بیزنس مثلا چه جوری میتونه باشه. تو اون بازی زمانی جنرالیست بودی، یعنی همه چی یکم میدونستی. هنوز تایتلی برای خودت در نظر نگرفتی. نه دقیقاً. و خیلی گم و گیج بودم، ولی داشتم هی میخوندم راجبش که مثلا تو دنیا چی کار میکنن، مثلا خیلی زیاد میخوندم. من فکر کنم روزی 4-5 ساعت من فقط داشتم تو اینترنت میگشتم میخوندم. بعد دیگه یه کورسی رو پیدا کردم تو دانشگاه هنگ کنگ، دانشگاه پلی‌تکنیک هنگ کنگ دیزاین اسکولی داره که خیلی آیکونیک هم هست و مثلا بناشو مثلا زاهدی طراحی کرده و ساختمون اینجوری، مثلا خیلی خوشم اومد پروگراماشون. بعد اینقدر ایده مسخره بود که آدم پاشه بره هنگ کنگ درس بخونه. هنگ کنگ خودش آیکونیکه. آره. بعد هی همینطوری به دوستام میگفتم که آره من دلم میخواد برم اون مثلا کورسو بخونم و اینا. بعد یه روز یادمه که خسته شده بودم از فضای ایران، به بابام گفتم که ببین من دیگه نمیتونم تحمل کنم، احساس میکنم که هر چی که اینجا میتونستم یاد بگیرم یاد گرفتم. بعد گفتم که یه جاب پوزیشن پیدا کردم تو هنگ کنگ، $6,000 میده با جای خواب، من میخوام برم اونجا اصلا تجربه کنم ببینم چه جوریه. بابام وحشت کرد. یه کورس بود اون بهت پول میداد؟ نه کورس نبود اصلا، یه جاب پوزیشن مثلا چیز بود، والنتیری بود. یعنی خونه مثلا بده. آره مثلا یه کارگر ساده با مثلا اینطوری بودم که میخوام برم تجربه کنم، مثلا برم ببینم چه جوریه. بعد بابام ترسید چون اینطوری داشت که این میره واقعا انجام میده، مثلا بفرستم. بعد اینطوری که یه دانشگاهی بود توی میگفتی هنگ کنگ برم اونو بخون، پاشو برو اونو بخون.
من همینطوری در واقع اپلای کردم واسه اون دانشگاه و جالبم بود که خیلی کورسش پرکتیکال بود، یعنی اصلا براش مهم نبود که بک‌گراند آکادمیک تو چه جوریه و کل کورسش اینطوری داشت که یه شرکتی از بیرون می اومد و مثلا پیچ میکرد که ما میخوایم رو چی کار کنیم، پرابلممون چیه، بعد تو مثلا هر سمستر روی دونه از اینا کار میکردیم به صورت تیمی و راه حل میدادیم. بعد من واسش اپلای کردم و حالا با سابقه کاری که داشتم و اینا تونستم مثلا یه حالت مثلا بورسیه طوری هم بگیرم که کم از هزینه مثلا تویشن فیمو کاور کنه و باشم رفتم هنگ کنگ. رفتم اونجا و 1 سال اونجا بودم. خیلی هم تجربه خفنی بود به خاطر اینکه خب من از ایران خارج نشده بودم قبلا، بعد هیچی نمیدونستم اصلا دنیا چه خبر، بعد یهو میری یه جایی مثل هنگ کنگ که قشنگ همه یه نشنالیتی های مختلف هستن و شلوغه و در واقع یه جورایی انگار مثلا داونتاون تورنتو رو مثلا 10 برابر دنسش کنی و هم بچسبونیش و بشه کل هنگ کنگ همون شکلی. و توی اون کورسی هم که بودیم مثلا از 30 نفر دانشجویی که بودیم 15 نفر از جای مختلف دنیا بودیم و 15 نفر دیگه حالا از چین اومده بودن. خیلی تجربه باحالی بود. با یه شرکت ژاپنی ما یه کاری انجام دادیم که خیلی در واقع پروژه ما برنده شد به عنوان پروژه که تیممون انجام داد و بعد ما اینطور بودن که خوبه که بیاد اجراش کنید و ما رو برداشتن بردن توی شانگهای، گفتن که اوکی یه شرکت ژاپنی بود یه چالنجی تو بازار شانگهای داشت و بعد مثلا ما پاشیم رفتیم اونجا و مثلا یه هفته بودیم و سعی کردیم که یه پروتوتایپی از اون ایده‌ای که داریم اجرا کنیم و برگشتیم و بعد دوباره مثلا خیلی اونجا من یاد گرفتم اصلا اینکه چطور پیچ کنم، چطوری مثلا بفهمم که یه پرابلمیه که بیزنسیه از زاویه در واقع اینکه بخوام حلش کنم مثلا چه مراحلی رو باید برم. خیلی اون موقع ذوق داشتم. بعد با اینکه همون شرکت ژاپنی به من آفر داد که بیا اینجا کار کن، من گفتم نه من میخوام برم ایران و همون بازه زمانی بودش که خیلی فضا تو ایران خوب شده بود و اینا و یه بخشیش هم فکر کنم که تقصیر آقای نظری بود که به من گفتش که شهرزاد پاشو بیا ما داریم یه در واقع حالت کورپوریت وی سی رو میزنیم واسه کلا از آشناییش وقت ما خیر ندیدیم. آره واقعا پاشو رو اومدم خریت بزرگ ولی حالا اتفاق خوبی هم افتاد ولی خب بعضی وقتا میگم که کاشکی بر نمیگشتم. ولی بزرگترین هک، یعنی این حرف من نیست، یعنی میگم بزرگترین هک دنیا اینه که از کشوری که به دنیا اومدی بری بیرون. و من عملا رسما تمام اونایی که میبینم از ایران تا حالا بیرون نرفتن یا موندن قشنگ تو کامفورت زونشونن. آخه اصلا خیلی عجیبه مثلا به خاطر تجربه زیسته ما تو ایران هم که مثلا اصلا آدم خارجی ندیدی. من یک کانال تلگرامی داشتم موقعی که رفته بودم هنگ کنگ، بعد شروع می‌کردم مثلا چیزایی که برام عجیب بوده و اینا رو می‌نوشتم. بعد خیلی هم مثلا کانال آدما یهو جوین شدن و مثلا در واقع کامیونیتی با مزه شکل گرفت که هنوزم هست، یعنی هنوزم خیلی به من مسیج میدن که من رفتم یهو پیدا کردم مثلا نشستم همه رو خوندم و اینا. و من یه مثالی میزنم، مثلا دوست اکوادوری داشتم که داشت میگفتش که ما تو اکوادور پاییز نداریم، مثلا پاییز وجود نداره. و من انقدر عجیب بود اینطور بودم که مگه میشه مثلا مگه همه جای دنیا این 4 تا فصل کنار هم نیستن، با اینکه اینا رو شنیدی یا مثلا میدونی ولی وقتی یهو میشنویش که یکی واقعا زندگی نکرده انگار که یهو زندگی اصلا ذهنت عوض میشه. مثلا این سیل میل و اینا که میاد اینو تو ایران اونجوری نمی اومد قدیما، چون مثلا یا آمریکا رو میدیدی مثلا نصف کالیفرنیا رو آبورد مثلا یا آتیش داره میگیره و اینا، بعد اینجوری بودی که اینا کجان اینا بعدن. ولی آره منم فهمیدم که عجب جای دبشی بودیم ما. آره خیلی خیلی عجیبه و مثلا من این بیرون اومدن از اون ایران خیلی اصلا مهم نیست که قصد مواجهت باشه یا هرچی، به نظر مثلا که حیفه نبینی ببین دنیا چه خبره. اصلا نمیتونی فکر کنی مگه میشه تو مثل این میمونه که همین تو اینترنت نچرخیده باشی ایده استارتاپ خودت تنهایی میباله همین میشه تحقیق. وقتی دنیا رو ندیدی چجوری میخوای فکر کنی؟ اصلا من خودم اگه خودم به خودم نگاه بکنم من فکر میکنم که نه باهوشم، آیکیو پایینم، اصلا فکر میکنم دارم. من اصلا به من بگی 2 ضرب در 2 به علاوه 6 من دیگه نمیتونم قاطی میکنم. ولی فکر میکنم دلیلی که میتونم مثلا یکم بزرگتر فکر کنم این دیدن چیزهای مختلفه و بعد چون چند تا چیز میبینی بعد میتونی وصل کنی به هم.
میدونی یعنی مثلا تو یه چیز اونجوری اینجوری که اگه اینو به اون وصل کنم اونم که اونجوری اینجوری میشه اونجوری میشه، میدونی یعنی فقط تعداد نقطه های من بیشتره. من تنها فرقمو فکر می‌کنم اینطوری می‌بینم اگه قرار باشه با یه آدم دیگه بگی کل کل کنیم این کدومتون بهتره، من فکر نکنم بگم هوشم بالاتره. من فقط اینجوریم که آقا من دیتا پوینتام بیشتر راحت‌تر وصل می‌کنم. دقیقاً یکیش به نظرم همینه، این که اصلا تو خودتو مواجه کنی با چیزهای دیگه و اصلا ببینی چه خبره، یعنی اون کنجکاویه رو برای خود نگه داری و دو این که سعی کنی عمل کنی. حالا من اتفاقا خیلی آدم خجالتی هستم، یعنی مثلا وقتی قرار باشه با یه آدمی که نمیشناسم همین الانش مثلا برم یه جا صحبت بکنم مثلا دستام عرق میکنه، میلرزم، مثلا خیلی به هم میریزم. ولی میدونستم که خب این ضعف جلوی منو میگیره واسه اینکه خیلی از اپورتونتی ها بخوام به وجود بیارم. واسه همین همیشه قبل از اینکه اصلا بتونم و خودم انگار که آگاه بشم خودم مینداختم تو موقعیت. یعنی ایمیل رو میزدم مثلا به طرف میگفتم من میخوام این کار کنم، حالا که جواب نمیدونه که حالا چه خاکی به سرم بریزم. تجربه رو من تو پادکست درست کردن داشتم، یعنی اینطوری بودم که داداش میخوای خودتو برادکست بکنی میدونی بعد این میمونه رو اینترنت و اینا و اینجوری که بده بره بابا بده بره. دقیقاً کی هستی مگه بده بره. آره خیلی به نظرم این دوتا ترکیب این دوتا به نظرم چیزای باحالی میسازه. مهمم نیست که چی بشه. مثلا من چند روز که مثلا 2-3 ماه یه کار واسه خودم یه کار با مزه میکنم که به یه سری آدما تو توییترشون کم دایرکت مسیج میدم. مثلا با شامپوری مثلا 2 بار مسیج میدم جوابم نمیده و این بودم که خب که اصلا چه جوری مسیج برم ممکنه جوابم بده و دوباره بهش جواب میدم، یه چیزی میگفتم بعد دیدم ایول جواب داد، بعد در مقابلش یه چیزی میگفتم که مثلا مکالمه ادامه پیدا کنیم، دیدم که نه ول کرد و هی اینو ادامه میدم ببینم که اوکی مثلا من چطوری میتونم با یه آدمی که مثلا به ها سلبریتیه مثلا داره کار خفن میکنه و اینا دوست شم بدون اینکه ببینمش. و این کار با یه سری آدمای این توییتر انجام میدم و خیلی به نظرم اکسپریمنت باحالیه. دستت بیاد که چجوریه، حالا تاشنیک طرف میگه جواب اسکولیه دیگه. نه ولی واقعا هم همینطوری هم هست. یعنی مثلا من خودم مثلا توی این اینستاگرام و توییتر اینا مثلا مسیج سلام آقا سل خوبید، بعد یارو فکر کنم من وایساده من جواب بدم میگم بله خوبم که بعد اون ادامه بده کانورسیشنو. از این تیپا خیلی، یعنی اینا همه چیزایی که باید آدم یاد بگیره. یا حتی همون که میگی مثلا دستم خیس میشه عرق میکنم، اینا چیزاییه که مردم خیلی از آدما فکر میکنن اینا ندارن، مثلا این راحت با میشه میره حرف میزنه. نه بابا آره فکر میکنن کوالیتی هاشونه، بعد با خودش که من اونطوری نیستم، بعد این من اونطوری نیستم یعنی دیگه پس من دیگه هیچ کاری نمیکنم، نه کمک میکنم نه تلاش میکنم، در صورتی که واقعا همه اینا چیزایی که آدم باید یاد بگیره. خاصا همه همینطورین، یعنی اصلا یه چیزی که عادت میکنی بهش دیگه. یعنی تازه ممکنه که آدمی باشه که تا همیشه بعد بمونه. من فکر میکنم چه اتفاقی هم میفته از یه حدی به بعد. من اینطوری فکر میکنم یه حداقل یک اینی که انقدر نگرانی که مردم راجع به چی فکر میکنن، چون من خودم حالا راجع به بقیه خیلی فکر نمیکنم. هیچ کس فکر یعنی مثلا دیدی ملت رو استوری اینو مثلا من استوریو تو چجوری اینجوری داری میزنی بره دیگه، یعنی اصلا یه 20 ثانیه هم رو تو وای نساده فوقش کل استوری رو وایس مثلا بدی 20 ثانیه 30 ثانیه رو تو وای نساده، بعدش هم رفته تموم شده رفته، یعنی مثلا دیگه 5 دقیقه بعد یارو فکر نمیکنم که این واسه اونجا رفته تو اونجا واسه من این استوری رو گذاشت. و چون خودم اینطوری میگم پس احتمال راجع من کسی انقدر فکر نمیکنه دیگه، واقعا هیچ بره. آره یعنی حالا مثلا سوتی هم داری تو پادکست نمیخواد بشین 20 ساعت ادیت بکنی برش بده بره. اینقدر برای آدما فکر نمیکنم مهم باشه این داستانا. بعد حالا چیزای دیگه هم خیلی مهمتره دیگه، یعنی خیلی چیزایی هست که الان یواش یواش سنت که میره بالاتر واقعا میفهمی انرژی منیجمنت و چون دیگه از صبح که خواب میشی تا شب واقعا محدود انرژیه، داری هی سعی می‌کنی که من چقدرشو بدم به این چقدرشو بدم به اون آره آخه قشنگم حسش می‌کنی. مثلا دیگه از 30 به بعد اینطوری بودم که اولی شت دارم می‌بینم دیگه نمیتونم آدم قدیم باشم اون همه انرژی و اینا. بهتر استفادهش می‌کنی و بچه‌م که انگار یه تجربه زیسته‌ای داری که میگه حالا مثلا اون کارم کردم مثلا چی شد، تاش چیزی نشد که مثلا کاشکینم تست می‌کردم مثلا چیزی از دست نمیدادم که اصلا. من همیشه میگم ورست کیسش چیه، اینکه طرف مثلا بلاکت کنه. مثلا واقعا همین امروز صبح دیدم یکی بلاکم کرد، تو میگه خب بلاکم کرد. آره. حتی حوصله‌ام نره بهش فکر کنی چون انرژی وقتی میگی ببین اصلا کلا پاتک همینه، تون باید بکنی انجام بدی بره بعدی دوباره بعدی بزن بره بعدی دوباره بعدی. آخه اصلا یاد نمیگیرین تو بعد وقت نداری اصلا. نه آدما وقت دارن واسه تو وایسن که مثلا تو داری چی کار میکنی و اینا، نه تو وقت داری که بخوای ببینی که مثلا صبر کنم اون موقعیتش پیش. هیچ وقت موقعیت پیش نمیاد. بیا برسیم به فلوجین. حالا اینو
پس تو الان این استوریت به کجا رسید؟ تا داشتی میگشتی که ببینی چندی با خودت، بعد رفتی سمت پروداکت، رفتی سمت منیجمنت، رفتی؟ من برگشتم ایران، بعدش شروع کردم با یه سری استارتاپ کار کردن، یعنی هم کورپوریت وی سی که همکاران سیستم رو انداخته بود، در واقع من یه جورایی تنها پرسنلش بودم و بعد میرفتم این سری استارتاپ هایی که LSH هستن رو پیدا میکردم، مثلا یه حالت دو دیلیجنس مثلا انجام میدادم، مثلا تحلیل میکردم که واسه این بیزنس به درد میخوره نمیخوره، اینا با تیم صحبت میکردم، بعد مثلا میومدم انگار که به هیئت مدیره پیچ میکردم که مثلا این قابلیت این داره که روش اینوست بشه. اینوست بود یعنی مدل همکار سیستم اینوستی نکرد هیچ. یعنی شاید مثلا فاز این بودن که یه تیم پیدا کنن اکوایر کنن، یعنی شاید آره اتفاقا بینش مونده بودن، یعنی اینطوری نبودش که یعنی دلشون میخواست که اینوست کنن ولی بعد از اون طرف نمیتونستن. من که هم حق میدم، یعنی یکم شرایط ایران انگار مثلا امثال همکاران سیستم خب خیلی به زحمت این پول رو به دست آوردن، مثلا سالیان ساله که دارن کار میکنن، مثلا شرکت از هیچی شروع کرده الان رسیده وارد بورس شده درآمد داره و کلا مایندستش هم اینه که آقا واسه ذره ذره پوله ما مثلا باید برنامه داشته باشیم و قانون تجارت ایران هم خیلی از این کارا رو اجازه نمیده، مثلا مرج و اکوزیشن کار راحتی تو ایران نیست. دقیقاً. بعد وقتی به پای استارتاپ میرسیده کلی شک و تردید میومد وسط که آقا مثلا پولو بدیم ندیم و خب قضیه اینه که تو بعد پورتفو بچینی دیگه، روی یه دونه که نمیتونی تخم مرغاتو بریزی، ولی این مایندستی که آقا من بریزم بعد ببینم کدوم میشه اصلا یه چیز نشدنی بود. من فکر می‌کنم که نه فقط همکاران سیستم که کلی از شرکت‌های دیگه‌ای که تو ایران تون استیج هستن و دلشون می‌خواسته که وارد این مارکت بشن این مشکل رو دارن، یعنی مایندست جور در نمیاد با اون چیزی که دلشون میخواد بیان روی استارتاپ سرمایه گذاری کنن ولی دستشون نمیره. پول کمه، پول آرندی حساب نمیشه، پولیه که باید به نتیجه برسه. ببین ما ایرانی‌ها من خودم یعنی هنوز هممون اینطوری، من نمیگم مثلا منم واسه شدم الان، ما یه قرون دوزارمون واقعا حساب کتاب باید بکنیم. میدونی یعنی پولی نداریم که بده برم ببینم چی میشه. و بعد یه چیز دیگه هم هست، مثلا امثال حالا شرکتی که تو ایران هستن واقعا خیلی چشم انداز آینده بلند مدت نیست واقعا، یعنی مثلا نمیدونم شاید تو حرف گفته بشه ها، ولی اینکه واقعا مثلا که یه نسل دیگه بیاد که مثلا این شرکت رو ادامه بده و مثلا از اون نسل قبلی دیگه هیچکی تو شرکت نباشه، خیلی تصور این به نظرم ممکن نیست به خاطر شرایط ایران. و خب مثلا یکی مثل SAP که میاد این همه روی شرکت رو سرمایه گذاری میکنه، مثلا کورپوریت وی سی میزنه فلان، واسه اینه که یه امید بلند مدتی داره که من میخوام توی این مارکت بمونم. اصلا استارتاپ چیه؟ اون در واقع بازوییه که قراره که چیز کنه دیگه، نوآوری رو بیاره که من دیگه مثلا فشل نشم یا مثلا لخت نشم، اونا بیان و کمک کنن که من از درون جوون سازی بکنم. من فکر می‌کنم این خیلی دغدغه هم نیست تو ایران، این طرف اینطوریه که حالا ماهایی که هستیم و داریم خوب زندگی میکنیم و حالا شرکت سر پای و خیلی آینده 30-40 سال بعدش من بعضی موقع فکر مطرح نیست. ایران بای دیزاین اینطوریه، یعنی از یه سری جاهاشون خوبه بستن بازی رو دیگه نمیذارن بقیه بیاد، حالا فعلا هم همینه. یعنی مایندست فکر کنم کالچر اینه، یعنی بعد یه چیزی هم حالا بذار بگم، من حالا الان تو خودت هم اومدی کانادا، از موقعی هم که دیگه یکم شور و عقلمون هم رسید و داشتیم میدیدیم تو بازی استارتاپ هم بودیم، ببین ماها فکر میکنیم حالا مثلا فقط جغرافیاست، یعنی مثلا حالا برو ایران، تو نتونستی تو ایران استارتاپ بزنی داری قور میزنی و از این داستانا. اینجا مثلا امریکا دیزاین شده برای کمپانی ساختن، دیزاین شده بای دیزاین، اینطوری که اصلا قراره که تو بیای اینجا بری پول ریز بکنی، کاپیتالیسیون اینطوریه، اصلا بای دیزاین شده برای کمپانی درست کردن. دقیقاً ایران باید به زور مثلا بعد حالا کمپانی درست کنی. ایران حالا یه مغازه‌ای برای خود باز می‌کنی، یه فامیلی بیزنسی داری، پول پدرت رسیده بهت، کار پدرت رو می‌کنی، جایی نیست که دیزاین شده باشه برای ران کردن استارتاپ و خطای بالا و بعد بتونی سری جبران بکنی و ریسورس‌های مختلف داشته باشی. و تو سیلیکون ولی رو نگاه می‌کنی اصلا کاملا طراحی شده برای کوشش و خطا. میگم دیگه الان این ادم نیومن وی ورک که 350 میلیون ریس کرده الان دوباره، یارو میگه کل آمریکا میتونستن نفر $1 میلیون بگیرن. تو فکر کن تو ایران ما یه استارتاپ ریحونمون تازه اکوایر هم شده، تازه اون یکی رو باید گیر بدی اصلا چرا فیل کردی.
دهن ورسیت کنه برو بابا این کار نیستی. یارو کی وصلی، یارو بیلیون دلار پول سوزونده، استارتاپ بعدش گفتن حاجی بیا این بار با 350 میلیون ببینم چیکار می‌کنی. این ببین اصلا خب یه مایندست دیگه است. آخه اصلا جالب، اصلا تو کانادا هم اینجوری نیست. یعنی من با ویسی‌ها چند تا مثلا اینجا شوکم صحبت کردم، اصلا نه اصلا اینجا مثلا اون فضا کانادا که از ایران هم عقب‌تره یه جوری شو بخواد. توی سری چیزا واقعا آدم ناامید میکنه، ولی ازش نزدیکی. همه‌شون میگن تاش نزدیکی. خوبیش اینه که مثلا این خوبیش اینه که حداقل توی شروع کانادایی، یعنی تو هم جزو اون شکوفایی کانادایی. تو اینو حس می‌کنی؟ من حس می‌کنم کانادا کشور جهان اولیه که ولی در حال توسعه است. خیلی درک بالیه. بابا من اصلا اون موقع که این دوره دی ام زی و اینا اومده بود و اینا، تازه حالا مثلا ما از اواتک و اینا اومده بودیم اون ایران اینجوری شده بود که استارتاپ در کانادا داره میشه کفت اینا اونجوری که داداش ما به امید شما اومده بودیم اینجا، نمیدونیم که با شما بشکافیم، اومدیم اگه شما شکافتیم ما هم لاتون بشکافیم. دقیقاً آره. توی این چیزا مخصوصا توی فضای حالا اون کامیونیتی استارتاپی و نمیدونم مثلا وی سی و انجل و نمیدونم چیزا اینجوری که مثلا کانادا واقعا عقب‌تر از اون جایی که حداقل ایران تو 4 سال پیش بود، خیلی خیلی جلوتر بود. خب بعدش چیکار کردی؟ رفتی فلوجین رو ساختی تو ایران یهو؟ نه دیگه، من 1-2 سالی هم شروع کردم، میگم با این استارتاپایی که کار میکردم و اینا خیلی برام جالب شد. دیدم که بیشترین گیری که استارتاپ‌ها دارن تو ایران مثلا اونه که به لانچ نمیرسن. یعنی مثلا طرف یه ایده خیلی خوبی داره، تیمو داره، همه چی داره، ولی انگار که تو پروسه از آیدیا تا MVP هی چرخ میخوره. مثلا یه سال بودم 3 سال بود که داشت مثلا روی پروداکت کار میکرد و لانچ نمیکرد. ولی خیلی برام جالب شد. ایران؟ آره. بعد دلینو رو نمیگی؟ نه اتفاقا بعد از اون بود دیدم که این خیلی چیز در واقع داره تکرار میشه و بعد من این کلا این بازه آیدیا تا MVP خیلی برام جذاب بود. این که اصلا مارکت رو چجوری ببینی، مثلا تشخیص بدی که اصلا رو چی تمرکز کنی، اگه قراره که محصول تو کوچیک بکنی به کدوم بر کوچیک بکنی. و حالا با اون متدایی که یاد گرفته بودم توی هنگ کنگ و مثلا مدلی که داشتم به ماجرا نگاه می‌کردم، در واقع همون رول بیزنس دیزاین که خیلی توی در واقع خارج از ایران داشت تازه رشد می‌کرد، که انگار که اون کسی که MBA خونده بودن با اون کسی که دیزاینر بودن داشتن مخلوط می‌شدن که تازه بتونن واقعا یه ونچر جدید دیزاین بکنن. من در واقع با یه همچین کانسپتی شروع کردم با شیدا و اون موقع مسرور خزایی منش ستایی با هم دیگه شروع کردیم یه در واقع حالت استودیو دیزاین استودیوی کوچولویی رو درست کردیم و شروع کردیم به یه سری استارتاپایی که تو اون آیدیا فیز هستن کمک کردیم. که بعدش جالبم که دیدیم حالا بعدش خیلی رندوملی مشتریامون کسایی شدن که طرف یه بیزنس سنتی موفقی داشت و حالا می‌خواست که وارد فضای آنلاین بشه و اینکه حالا اینو چجوری ترنسلیت کنه کارش رو تو فضای دیجیتال، چیزی بودش که ما در واقع روش کار می‌کردیم. این الان ولی بیزنس عالیه تو ایران، یعنی بری بیزنس‌های موفق ایرانی و حالا میشه همون کانسالتینگ دیگه، یکم شیک‌تر قشنگ بری پروسس و سافت‌ور و همه ایناشون رو درست کنی. دقیقاً. ما هم تقریبا یه همچین چیزی شروع کردیم و حالا من اون موقع خیلی علاقه نداشتم که دیگه با مثلا بیزنس انتیتی ها بخوام کار کنم یا البته بی تو بی، چون اصلا واقعا خسته کننده است. تو ایران مثلا بی تو بی خیلی رو مخه. واسه همین با در واقع ایندیویدوال کار می‌کردم. مثلا طرف وکیل بود، مثلا می‌خواست که حالا بعد مثلا 30 سال تجربه تو حوزه وکالت و کاری که کرده بود و اینا مثلا بیاد و یه دونه حالا استارتاپی تو حوزه وکالت مثلا بزن، اینکه چه جوری باید بیاد این کارو بکنه و اینا کمکش می‌کردیم. یا حالا تو حوزه‌های دیگه یا در واقع 7-8 تا خیلی کیس جالب اینطوری رو باهاشون رفتیم جلو کار کردیم که بعدش شد کرونا، اینترنت قطع شد، بعد کرونا شد، بعد ما می‌تونیم که دیگه نمیشه، دیگه اصلا اون مدل کار نمی‌کنه تو ایران. خیلی آدم‌ها ترسیده بودن اصلا دیگه اون مدل این که حالا بیایم ریسک کنیم مثلا یه بیزنسی بزنیم خیلی کمتر شد و ما خسته شده بودیم دیگه. اینطوریم که به اندازه کافی انگار دیلی کردم این که استارتاپمو شروع کنم و اینطوری بودم که خب که دیگه من احساس می‌کنم که آمادم و با شیدا دقیقاً جفتمون رو همیشه با هم کار کردیم. شیدا خواهرمه که 5 سال از من کوچیک‌تره ولی خب خیلی زودتر وارد فضا میگم اولین اینترن موهی بود توی دونیتو. خیلی همیشه با هم کار کردیم، یه جورایی پارتنرای خیلی خوبی مکمل هم دیگه. بعد دیگه به این نتیجه که اوکی بیا شروع کنیم و ایده فلوجین یه چیزی بودش که چند وقتی خیلی تو ذهنمون داشت میچرخید. و ایده فلوجین چیه؟ ببین ایده اولیه‌اش خیلی با چیزی که امروز متفاوته. ایده اولیه‌مون دقیقاً مثل همین پادکستی که الان ضبط می‌کنی، یعنی ما چیزی که داشتیم بهش فکر می‌کردیم این که
آدیو به عنوان یک میدیومی واسه تولید محتوا جا داره که خیلی اینتیمت تر باشه، خیلی بدون شیله پیله باشه، آتنتیک باشه. و چرا در واقع این اتفاق نمیفته؟ چرا خیلی از آدمایی که ما میخوایم ازشون بشنویم، خیلی از کانورسیشن ها تو دنیا داره اتفاق میفته که ما چون به اون آدم، به اون محیط دسترسی نداریم، هیچ وقت نمیتونیم اون کانورسیشن های جالبی که داره بین آدم ها اتفاق میفته رو بشنویم. چی کار میشه کرد که ما بتونیم اینو انقدر سادهش کنیم که همه آدم ها شروع کنن در واقع اینجوری این محتوا رو شیر کنن؟ و ایدمون هم اینطوریه که خب بیایم مثلا یه چیز خیلی ساده، گوشی تو ورداری انگار که شبیه واتساپ مسیج ضبط بکنی، شبیه یه پلیلیستی مثلا پادکست اینا بشینه، حالا تایتل داشته باشه، دیسکریپشن داشته باشه و اینها، ولی یه حالت نه شبیه سوشال میدیا، ولی یه حالت پرایوتی داشته باشه که تو بتونی لینک تو شیر کنی مثلا با آدمای دیگه و بتونن بیان گوش بدن، کامنت بذارن و این دایری نمیشه چون الان نوت تیک میکنن، یه سری صداشون رو ضبط میکنن، آیدیاشون رو میگن. آره یه همچون چیزی، ولی حالا بیشتر با در واقع نگاه این که تو داری یه چیزی شیر میکنی با بیرون، نه اینکه لزوما واسه خودته. سوال ازت بپرسم، آیا این اتفاق قبل از اینکه فلوجین به وجود بیاد مگر داشت به شکل دیگری میافتاد که اومدین؟ چون تو داری سعی میکنی یه رفتار جدیدی هم درست کنی، آقا از این به بعد رو سرویس من صداتون رو ضبط کنین شیر کنین. آره. آیا قبلا ملت این کارو میکردن، صداشون ضبط کنن شیر کنن؟ قبلا به اون شکل نه، ولی دقیقاً تایمی که کرونا شد خیلی این اتفاق افتاد. مثلا من مثلا تو بازار خارج از ایران داشتم نگاه میکردم، خیلی‌ها شروع کردن که انگار که قبلا که مثلا مشاوره یا وان آن وان مثلا با آدم‌ها شروع می‌کردن کار کردن، تو بودن که خب اوکی من که دیگه نمیتونم آدم رو ببینم و از اون طرفم نیاز دارم که بیزنسم رو اسکیل کنم. حالا اگه بیام به جای اینکه وان آن وان با آدم‌ها انگار مشاوره بدم، اون چیزایی که دارم بهشون یاد میدم و مثلا تو قالب کامیونیتی بیارم یا تو قالب کورس بیارم یا تو قالب در واقع ترکیب این دوتا بیارم، مثلا چه جوری میشه که در واقع آدیو توی مثلا کانالای تلگرامی خیلی اتفاق داشت میافتاد که مثلا آدم‌ها وایس میذاشتن، مثلا طرف میمن گفتش که من یه کتابی رو دارم میخونم، انگار فصل فصل میخونم، مثلا حالا نظر خودم راجبش میگم و مثلا پست میکنم. ولی اون کانتکست داره، یعنی مثلا تو توی گروه تلگرامی یه گروهی هست که یه آدینس خاصی احتمالاً داره دقیقا. و یه بحثای قبلا شده و تو احتمالاً یا شعوری از این که اون تو چی فکر میکنن داره که یه وایس میفرستی. یعنی من سوال اصلی اینه که تو یه ایده ناول یا یه ایده یونیک و جدیدی آوردی که قبلا رفتارش اونطوری نبوده. آره تو تلگرام رو داشتم میفرستادم و یکی از اشتباهاتی که ملت توی اشتباه که نه، یکی از سخت در این کارا اینه که تو رفتار جدید خلق بکنی. یعنی یه کاری که مردم قبلا نمی‌کردن الان دارن میکنن، که البته هم داریم می‌بینیم. مثلا شاید تو داری ایدهت اینه که آقا استوریز ولی فور آدیو، میدونی شاید یه همچین چیزی باشه. ببین آره خیلی مدل‌های مختلف باش بازی کردیم. اون موقع راستش ما خودمون حتی تستش کردیم، یعنی وقتی که کرونا مثلا شد و دیگه نمیتونستیم مثلا حضوری تیم‌ها رو ببینیم که مثلا قبلا مشتریمون بودن میشستیم مثلا دیزاین اسپرینت با هم راه می‌کردیم و خیلی همه چیز مثلا فیزیکال اتفاق میافتاد. اینطوری دیدیم که خب اوکی ما به جای اینکه بیایم این کار رو انگار ما واسه مشتریمون انجام بدیم، آموزش بدیم بقیه خودشون انجام بدن و مثلا اومدیم یه دونه کامیونیتی پید روی تلگرام رو انداختیم، به مثلا فالوورای تو اینستاگراممون گفتیم که آقا ما می‌خوایم چیکار کنیم، اگه دوست دارین بیاین مثلا انقدر ماهانه پرداخت بکنین و ما قراره که تو این کامیونیتی مثلا از اول تا آخر تو 3 ماه پروسه مثلا که از یه ایده برسی به MVP رو با هم دیگه بریم جلو. اونا پول پرداخت کنن، شما به اونا پول پرداخت کنین؟ اونا پرداخت کنن. انگار که ما داریم یه حالت ورکشاپ مثلا. یارو کار داری میخوای پولم بهت بده؟ آره و در واقع بعد من شروع میکردم گفتم که اوکی حالا بیا به جای این که من انگار که کانتنت رو از قبل مثل یه کورس مثلا بیام همه چیشو فکر کنم و مثلا فیلم بگیرم و خیلی مشخص و سیلابس داشته باشم و اینا، بیام و همگام با کامیونیتی برم جلو. یعنی ببینم که مثلا کجا بیشتر باید واقعا بمونم روش، مثلا بیشتر محتوا رو عمیق‌تر شم، کجا مثلا یه ذره بگم برم رد میشه. و من در واقع انگار که خیلی آندگو شروع می‌کردم که کانتنت ها رو تولید می‌کردم، مثلا وایس می‌ذاشتم یا خیلی ویدیو سریع مثلا می‌گرفتم می‌ذاشتم و وای می‌سادم ببینم که ریاکشن چیه و بر اساس سوالایی که میشد و جایی که گیر میافتادن مثلا اینطوریه که اوکی مثلا من بعد یه قسمت دیگه رو همین بمونم و این شکلی رفتم جلو. بدم که چیز جالبیه و همون موقع هم خیلی در واقع کانسپت کورس کلن کریئتورها خیلی باب شده و خیلی داشتن راجبش فکر میکنن که چی جوری باشه و اینا.
ما گفتیم که خب ما میتونیم البته کوکرییشن بذاریم، یعنی مثلا طرف آدینسشو داره آردی، نه که آدمی میشه که هیچ کس نمیشناسدش. مثلا رو توییتر جای یه آدینسی داره و میتونه بگه که اوکی مثلا شما همیشه دلتون می‌خواسته مثلا فلان چیزو از من یاد بگیرین و من هیچ وقت فرصت نداشتم که بیام و مثلا حالا یه کورسی رو آماده کنم اینا، چون مثلا تا 100 ساعت کار میبره یه کورس درست کردن به صورت سنتیش. مثلا اینطوری که بگه آقا اکسپریمنت بیاین مثلا نفری این قبول بدین، انگار که ورژن اول کورسمو با حضور شماها و بر اساس فیدبک های شما میسازم میرم جلو و بعد از اون انگار این تبدیل میشه به آدیو کورسی که دیگه همه چیز شکل گرفته و دیگه فروش میره. فکر می‌کنی این یه میدیم جدیدیه؟ آره اون موقع ما اینطوری دیدیم که آدیو خیلی کار راحت میکنه، به خاطر اینکه خیلی از موضوعات واقعا نیاز به تصویر نداره. مثلا تو اگه داری راجع به این مارکتینگ صحبت میکنی اینا، لزوما که تو بشینی یه جا صحبت کنی آدمو تو رو ببینن چیزی به کانتنت اضافه نمیکنه، محتوا اضافه نمیکنه و از اون طرف همین سختی کانتنت درست کردن مثلا فرمت های دیگه باعث میشه که خب خیلی آدما شیر نکنن اون تجربه. هر یه طرف اینجوریه که من چقدر وقت ندارم چون فول تایم کارش مثلا آموزش دادن و مثلا فروشه، اون نیستش که. اصلا این یه زاویه بازیه به نظر من، یعنی به نظر من ببین مثلا الان من فکر می‌کنم مثلا تو این داستان پادکست درست میدیم آدیوه، ولی ما یه جایی رو گرفتیم که بقیه رفتن توش اصلا سخت بود، اونم تو ماشینه. میدونی ما رفتیم تو ماشین، ما رفتیم تو پیاده روی، میدونی در صورتی که من اگر مثلا شاید پادکستم روی فرمت دیگه ای بود شاید داشتم با تیک تاک کل کل میکردم و با اینستاگرام داشتم. من الان اتفاقا یه جایی پادکست خودشو پیدا کرد که کسی نبود، یعنی دارم میگم لزوما یوزر جورنیر هم اگه نگاه بکنی باید ببینی اون تاپیک اون مطلب چه کانتکسی داره گوش میکنه. آیا اون آدم هدفون گذاشته میخواد بخوابه پس داره مطلب علمی سنگین گوش میکنه که دقت بالا ازش میخواد، یعنی چون لزوما فقط تصویر نداره این یه پوینته، ولی تو چه کانتکسی کجا. آره ما اون موقع راستش خیلی به ایناش فکر نمی‌کردیم، خیلی برامون جالب بود که ببینیم مثلا آقا همچین چیزی میشه یا نمیشه. بعد و واقعا نشد، یعنی اتفاقا ما یوزر هم میگرفتیم، یعنی یوزر میگرفتیم طرف میومد. اون موقع مدل درآمدزاییمون تو داشت کامیشن برام داشتیم، میگفتیم که تو مثلا اینجا انگار پید ممبر داری واسه این حالا کورسی که داری میذاری، یا مثلا میگفتیم حالا میتونی بهش اسم بدی، مثلا بگی که من یه نیوزلتر پید دارم که مثلا ولی آدیویه به جای اینکه مثلا بنویسم. پیچتون چی بود؟ ولی مثلا پیچ ایرانتون؟ پیچ ایران خیلی نداشتیم چون خیلی توی ایران راستش تمرکزی نمی کردیم، بیشتر از همون اول منتظر بودیم منظورم ورژن پیچ ورژن یکتون چی بود؟ آره پیچ ورژن یکمون داشت که بیا مثلا خیلی ساده و سریع مثلا اون چیزی که بلدی رو در قالب یا کورس اگه میخوای آموزش بدی یا در قالب این که مثلا یه خبرنامه باشه بیا منتشر کن. سابستک فور آدیو مثلا خیلی میگفتیم نیوزلتر طوریه یه جوری. آره مثلا موقعم سابستک خیلی تازه رو بورس بود و همه داشتن راجعش صحبت می‌کردن، مثلا ما اینطوری که سابستک فور آدیو و جالبه که با آدما که صحبت می‌کردیم اینطوری که وای چه باحال سابستک فور آدیو مثلا خیلی خوب و خفن و فلان و اینا. بعد میرفتیم جلوتر می‌دیدیم اوکی مثلا آدما این علاقه هر دارن، مثلا بودیم که ایول مثلا داریم خوب پیش میریم. بعد نمیتونیم کانورتشن کنیم، مثلا طرف میومد شروع هم میکرد مثلا یه دونه پست هم میذاشت دیگه ادامه نمیداد. بعد اینطوری دیدیم که مثلا تایپ آدمه اشتباهه یا مثلا پروداکت یه چیزیش مشکل داره، چرا اینا ادامه نمیدن؟ همه اینقدر ذوق دارن میان تو ادامه. من فکر کنم مثلا بحث پروداکت ایده شما نیست، هنوز این میدیومه کوئسشنبله. این کلا ما توی مارکتی واقعا که خیلی سخته و خیلی در حال تغییر شدیده. حالا میگم مثلا ما دقیقاً فلوجونی که شروع کردیم هنوز خیلی رقیب این شکلی نداشتیم و فلوجون گفتی ها؟ فلوجون گفتم. فکر کنم اینقدر باش رابطه برقرار کردی. آره احتمالاً خیلی رقیب مستقیم اون شکلی نشیم، یعنی داشتیم مثلا یه نوئبل بود که A16Z هم روش اینوست کرده بود که مثلا بیاد، ولی اون یه دقیقه آدیو کورس بود، خودش واقعا کورس داشت پوزیشن میکرد ولی های پروداکشن هم بود، یعنی طور داشت که مثلا تیم برم روش میبرد استودیو فلان آدم بیاد شروع کنه مثلا کورسشو درست کنه. و جالب اینه که گریتن بعد از اینکه اینا A16Z روش اینوست کرده بود بعد چیز بودن یه تایمینگ گذشته بود و اینا یهو فاوندرشون اومد توی توییتر گفتش که آقا من اشتباه کردم، گند زدم تو کل این $3 میلیون که گرفته بودم و هیچی دیگه از صفر میخوام دوباره شروع کنم.
بعد ما اینجوری بودیم که خب ما از اول میدونستیم، یعنی خیلی بامزه بود. ما شما این نگاهش می‌کردیم اینا اینطوری بودیم که اصلا اسکیلبل نیست، اصلا این مدلی که تو می‌خوای بری استودیو ضبط کنی و فلان کنی اینا اصلا آدیو میدونی اونو نمیرسونه. اصلا های پروداکشن آدیو واقعا خیلی ولیو اضافه نمیکنه. ولی من اینم دوباره یه اسامپشنه که تو داری احساس میکنم. آره. من توی دنیای پادکست فهمیدم که مثلا تو دنیایی هم که هم الان تصویری دارم هم فهمیدم که آدیو 100 برابر مهمتر از ویدیوه. آره. کوالیتی صداش و اینا. آره. فکر کنم پیروزم راجع به این با هم صحبت کردیم. آره. تو گفتی که داریم مثلا این توییتر اسپیس و اینا رو داریم میکنیم. من گفتم ببین من کوالیتی اونا رو وقتی ریل تایم میفهمم ولی پری ریکورد شدهش یکم کیفیتش برام پایینه. کوالیتی صدا مهمه ولی کوالیتی منظورم که استراکچرد باشه، اینکه خیلی مثلا آره اسکریپتد چه باشه، مثلا همه چیزش مشخص باشه و اینا. این واقعا چیزی نبود که به نظرم ولیو اضافه میکرد. چون میرم آدمایی که همینطوری هم هستن اینا تو آدینس تو داشته باشی و به تو تراست کنن بس آدم میخواد تو رو بشنوه و اتفاقا براش جذاب‌تره که مثلا یک کسی مثل سهیل رو خیلی آن ادیتد بشنوه، یعنی راحت باشه طرف مثلا خیلی نزدیک به کاراکتر خودش باشه. خلاصه این مثلا میدیدیم، بعد ما دیدیم که نمیتونیم. بعد یه چیز جالب فهمیدیم اینش که آدیو موقع پرودوس کردنش مثلا به عنوان کسی که میخوای صداتو ضبط کنی و مثلا یه محتوای ارزشمندی رو بگی دیگه، مثلا یا یه چیزی که تجربته یا مثلا یه مفهومی میخوای توضیح بدی، انگار که اینطوریه که تو گوشتو میگی دستت، بعد در دیوار نگاه میکنی، بعد یه حس ویردی داره که از کجا شروع کنم به کجا تمام کنم، چقدر باشه نباشه. برای که قرار باشه که اسکریپتد باشه که خب مثلا دیگه تو اون زحمت رو داری میکشی، خب پادکستش میکنی بره، یا اگه قرار باشه که اسکریپتد نباشه خیلی سخته واسه آدما. میخوای دیسپوزبل باشه، میخوای بین بره. آره اصلا آدم اینطوریه که خیلی ناراحته تو این پرودوس کردنه و اینطور دیدیم که اوکی مثلا این کرییشن داستان رو ما نمیتونیم اینجوری درستش کنیم. و خیلی جالبه که این ایده که سابستک فور آدیو حالا بعدش مثلا شد تیک تاک فور آدیو که حتی توییتر فور آدیو. دقیقاً اصلا اون موقع توییتر اصلا یهو شروع کرد توییت صوتی رو اضافه کرد دیگه یه تایمی. خیلی هم ندیدم منطقیه که جواب نگیره، جواب نمیگیره. بعد اصلا رفتار آدمون توی سوشال میدیا، حالا اصلا که بخواد کانسپت سوشال میدیا هم بهش اضافه کنیم، من از اول اینطور بودم که نه اصلا سوشال میدیا با این کانسپت واقعا جور در نمیاد. ولی خیلی هایپ شد یهو که تیک تاک فور آدیو مثلا بیان مثلا خیلی آدیوهای کوچولو پست کنن آدما، مثلا یه فضایی باشه که همین مثلا چی میگن الگوریتمی که انگار که تو همچین کانتنت هایی رو ببینی، مصرف کنی، کامنت بذاری، فلان کنی. که چندین تا استارتاپ اومدن تو این حوزه خیلی سریع، مثلا پریسید 3 میلیون دلار ریز کردن، یا مثلا فیسبوک اومد فکرم ساوند بایت بود یه همچین پروداکتی که خیلی دیزاینش هم شاید سابستک ریز نکرده. سابستک بوتسترپه. نه سابستک ریز کرده. سابستک ریز کرد. من آخه داشتم A16 ریز کرده. من داخل داشتم پیروز داشتم چیز نگاه می‌کردم، پادکست همین سی او سابستک با لکس فریدمن و اتفاقا راجع به این بود. یکم داشتم فرقشو با میدیم داشتم مقایسه می‌کردم. سابستک یه سرویسیه واسه اونایی که نمیدونن چیه، اینه که تو میتونی ساین اپ بکنی نیوزلتر پرایوت آدما، یعنی مثلا من یه آدمی که مینویسم نیوزلترم میفرستم، ولی به جای که اینو فری بفرستم 20 نفر مثلا میام $9 $10 ماهی میدن فقط اونا نیوزلتر منو میگیرن. یعنی خودش هم جوری این ایده چجوری می، ولی خب منطقیه. ولی خب اونم یه نکته‌ای که داشت این بود که there is something called good writing، یه چیزی هست به اسم نوشتن خوب. بعضی خوب می‌نویسن، اصلا میدیمشون نوشتنه. رو آدیو ما هنوز اینو ندیدیم. نه جالب اینه که سابستک الان اضافه کرده اینو. مثلا شاید کلاس‌های مثلا چه می‌دونم آلن واتس، مثلا کلاس‌های آلن واتس که ریکورد شده است، مثلا اونا رو اگه بایت سایز بکنه آدم شاید جالب باشه. میدونیم ببین کلا خیلی میگم میدیوم سختیه این آدیوه، مثلا که حالا روی لنگس های مختلفش بخوای کار کنیم، مثلا بلند باشه، خیلی کوتاه باشه، یه نفر باشه، کانورسیشن باشه، خیلی میشه باش بازی کرد و واقعا که کدومش جواب میده تو چه فرمتی و اینا خیلی مشخص نیست. واقعا من الان تو پیچم مثلا همیشه بخوام شوخی کنم اینو اشاره میکنم که دقیقا همون اوایل 2020 بود که کلاب هاوس یهو اومد. 6 ماه اول دقیقاً 6 ماه دوم سال 2020 کل توییتر داشتن راجع به کلاب هاوس حرف میزنن و اون موقع اندرو چن یه مقاله خیلی معروفی نوشت راجع به این که آدیو مثلا is the next thing و مثلا ما میتونیم همونطوری که ریل تایم آدیو دو منظورش آن ادیتد آدیو بود، یعنی آدیویی که های پروداکشن نباشه که مثلا تو بخوای که تو استودیو نوع کانتنت کریشن جدیده. دقیقاً اومد گفت آره این چیز جدیده
و دقیقاً میشه واسه دیزاین پروداکت های مختلف از ویدیو الهام گرفت. اگه ما مثلا ویدیوی بلند داریم مثل یوتیوب، اگه مثلا ویدیوی کوتاه داریم مثل تیک تاک، مثلا اگه ویدیوی فلان مدل داریم مثل این، میشه نظیر به نظیر اینا رو واسه آدیو دید. و گفته بودش که مثلا این میتونه یه حالت مثلا گایدی باشه واسه اینکه مثلا بیزنس های جدید بیان، و مثلا یه دونه جدول هم کشید که چجوری میشه با این آیتما بازی کرد که توش بیزنس مدل های مختلف بیاد بیرون. پسیو هم هست، یعنی نمیخواد مثل شورت ویدیو تیک تاک اکتیولی به اسکرین نگاه کنی، میتونی رو گوشت باشه و کارهای دیگه چون بکنی. خیلی بت میکنن رو اینکه اوکی الان آدما همشون مثلا یه ایرپادی تو گوششونه و این قضیه خودش خیلی تسهیل میکنه اینکه مثلا بخوان کانتنت آدیو مصرف کنن. خب میتونی روی فیچر بشی، میتونی بری روی کاری که الان اسپاتیفای داره میکنه، یعنی میتونه همونا رو داشته باشه ولی بری روی اسپاتیفای. دقیقاً. اصلا اپ خودت بعدش همون دیگه اصلا داستانا از اینجا شروع شد که حالا این اندرو چنین اون موقع گفت، بعد حالا اون موقع در واقع اوج کلاب هاوس هم بود دیگه که خیلی این قضیه بود و همه داشتن اینوست میکردن روی بیزنس ها اینطوری، و مثلا یه دونه رکت اومد $3 میلیون ریز کرد با اینکه مثلا همون لحظه یوزراش هم از ما کمتر بود و مدل شبیه ما بود، فقط برداشته بود در واقع کم بود چیزش اضافه کرده بود، سوشال قضیه رو اضافه کرده بود. و مثلا خود همین نوبل که گفتم شکست خورده بود، من گفتش که ما $3 میلیون نابود کردیم و اینا، دوباره از گریتن یه دونه اینوستی گرفت و شروع کرد و دقیقا یه چیزی شبیه فلوجین زد و بازم مثلا خیلی پیشرفت نکرد، ولی حالا بعد نتورکی که داشت تاش تونستم بفروشنش به میدیوم بیچاره و هنوزم در همون حالیه. الان فلوجین یه چیز به ما میدی بخاطر اینکه ببینیم الان چیه؟ این حرفایی که داری میزنی ببینیم مثلا سایزش چیه، کار کرد کار نکرد، پروداکت مارکت فیت پیدا کردین نکردین، چند تا وریشن چنج داشتین از اینکه از ایده اولیه اِوولوشن و تکاملش به الان، که فقط یه ایده بگیریم که داریم این موضوعی که داری صحبت میکنی الان تو چه استیجیه؟ آره الان ما خب از این مدلی که بودیم اینو رو صحبت میکردیم، ما کلا پیوت کردیم رفتیم یه ور دیگه و ور دیگه‌مون هم اینطوریه که ما گفتیم که اوکی کرییشن قضیه داره یه جای دیگه اتفاق میفته، اصلا من لازم نیستش که آدم رو بیارم اینجا که بخوان کانتنت رو تولید بکنن و کانورسیشن ریل لایو خیلی راحت تره واسه تولید کانتنت صوتی. مثلا همونجوری که ما داریم با هم حرف میزنیم، میشینی حرف میزنی، بعد یه جایی این قضیه خیلی کوالیتی صحبت زیاد میشه و حالا ممکن طولانی باشه ولی به هر حال کیفیت داره و آدما براشون جذابه و تولید کردنش هم خیلی راحته. گفتیم که خب که اگه این داره تولید میشه اونجا، به جای اینکه ما بیایم و بگیم که پاشیم بیاین رو فلوجین رو تولید کنیم، ما تولید اونا رو ورداریم و قابل استفادهش کنیم. چون که وقتی که مثلا طرف لایو حالا توییتر اسپیس یا کلاب هاوس هر جایی که میره یک ساعت دو ساعتی شروع میکنن حرف زدن و آدمای مختلف میان و بحث گل میندازه و هی هم تاپیک عوض میشه و فلان، وقتی تموم میشه دیگه این کانتنت خیلی انگار که دیگه به درد نمیخوره دیگه، مگه اینکه طرف خیلی فن اون مثلا شو باشه که بخواد دوباره گوش بده. نکته این اپا مگه این نیست که دیسپوزبل مثل استوری اینستاگرام؟ اصلا نکته اسنپ چت و اینا بود که مثلا اینکه اگه اسنپ چت میگه حاجی من یه چیزی پیدا کردم خیلی باحاله، یه چیزی پست میکنید 24 ساعت بعدم رفته، بعد حالا یکی اومده بگه نه من اینو برات نگه می‌دارم. این خیلی جالبه. کلاب هاست اگه یاد باشه خیلی روی این قضیه تاکید داشت، ریکوردینگ هم براش مهم بود کسی نکنه. آره اصلا تاکید میکرد که ریکوردینگ نباید بکنین، خودتون که نکنین، ما هم نمیدیم. خیلی وایساد سر این که نه این قضیه اینه که بیاد و بره تموم شه و این فومو رو بتونه نگه داره، اصلا کل جذابیت داستان بود. من بهش کانکت نکردم با کلاب هاست، نتونست. مثلا خودم با میدیم لایف خیلی کانکت نمیکنم. خیلی به نظرم چیزه الان همین اتفاقا تغییری که الان توی این داستان اتفاق افتاده به نظرم تازه داره مسیرش رو پیدا میکنه، ولی به حال امثال کلاب هاست نتونستن تحمل کنن. یعنی این فشار مخاطب که آقا ما میخوایم رو ریکورد بکنیم و میخوایم بعدش دوباره با این یه کاری، چون آدما شروع کردن پلن داشتن واسه میگم من شو دارم درست میکنم و خیلی آدما تو بودن که نه من اصلا میخوام این پادکستم باشه، من به جای اینکه برم پادکست درست کنم که تنها یه جا بشینم واسه خودم و همه این سختی‌ها رو آره خیلی راحت‌تر اینطوری تولید میشه. بعد چرا نباید استفاده کنم؟ من وقت گذاشتم انرژی میذارم واسش بزن تموم شه بره. این واسه حتی توییتر اسپیس هم شروع کرد این کارو کرد، گفتش که اوکی ریکورد کن ولی مثلا 30 روز نگه می‌دارم ریکوردتو. بعد تازه مثلا ام پی 3 هم نمیتونی دانلود بکنی، مثلا کلی هم سخته که بخواید
فایل رو واقعا از توی توییتر بگیری. یعنی بخواید تو این دنیای الان هم که اینقدر داستانای پرایوسی و اینا هم هست، اینجوری که حالا اونی که شرکت کرده اگه راضی نباشه یا حرفی زده باشه چی دیگه الان تقریبا همه میدونن که ریکورد میشه، یعنی تقریبا همه ریکورد میکنن مگر اینکه تو دنیای دیجیتال مگه میتونی؟ آره واسه همین انگار که این قضیه شکست و دیگه همه میگن که ریکورد میشه. ولی یه چیزی دوباره من بگم نه امروز دوباره شنیدم. آخه امروزم صبح داشتم پادکست جو روگن و لوئیس سی کی گوش میدادم و بعد بحث توییتر شد و خب داشتن صحبت میکنن که توییتر چیه مثلا واقعا. و توییتر اینجوری بود که توییتر یه جاییه که آدما دارن حرف میزنن ولی نوشته شده، میدونی، ولی چون نوشته شده یکم وزنش از وزن صحبت‌های مثلا من ممکنه بگم که چرزاد که با ولش کن اصلا مثلا، میدونی این توی کانورسی، ولی من بیام یهو بزنم شهرزادو که ولش کن اصلا ریکورد بشه داکیومنت بشه پسورد و گاورمنت هم اکسس دیگه پسش نمیتونم بگم. آره دقیقاً. و فکر کنم یکی از دلایل اینه که این ریکورد شدن میدیمایی مثل ریل تایم، چون ما الان یکم مثلا کلا به سمت لایو بودن هم خیلی رفتیم، میدونی الان توییچ و نمیدونم اینا، ولی یکی از دلایلش اینه که این دیگه سبشه دیگه مدرکه، میدونی. آره و من فکر کنم کالچر هم شکل گرفت، یعنی خیلی جالبه وقتی این مسیر رو میبینی از مثلا همون 2020 که کلاب هاوس اومد انقدر برای آدم‌ها جذاب بود. یه دلیل جذابیتش این بودش که یه میدیومی بود که انقدر ساده بود که یه سری آدمایی که معمولا نمیان چیزی شیر کنن، مثلا بلاگ نمینویسن، نمیدونم ویدیو ضبط نمیکنن، اینا یهو شروع کردن اومدن استفاده کردن. خیلی جالب بود واسه آدما که مثلا بشینن کانورسیشن مثلا چه میدونم مثلا ایلان ماسک رو با فلانی بشنون و در حالتی که هیچ انگار که برنامه ساخته هم نداره. مثلا اگه تیم فریز با یکی از اینا داره مصاحبه میکنه، سوال عقب معلومه، خیلی ساختار داره، اون حس این که همین الان طرف داره حرف میزنه ریل تایم فکر میکنه نظر میده شیر میکنه نیست واقعا. این بوده که جذاب بود، یعنی حتی اینکه آدینس بخوان پارتیسیپیت کنن هم خیلی مطرح نبود چون تهش اینا میبستن، یعنی اینطوری داشت که مثلا ما یه ساعت خودمون صحبت میکنیم، حالا تهش 10 دقیقه وقت میتیم اگه خواستین مثلا 2 سوال هم شما بپرسین. و این جذابیت این که انگار یک گروه جدیدی از آدما شروع کردن تولید محتوا کردن. و بعد از اون طرف یه چیزی که پیش اومد این بودش که این آدما ادامه ندادن تولید محتواشون. مثلا خودت یاد باشه گفتی فن کلاب هاست نبودی، ولی اون موقع ناوال مثلا 24 رو کلاب هاست داشت حرف میزد، نمیدونم مثلا ساحر همینطور فلان، مثلا آدمای این شکلی. و ناوال هم تیکه تیکش الان تو یوتیوب هست. آره بعد دیگه نیست، بعد دیگه یهو اینا هم حتی اینا هم که حتی انجل اینوستورای کلاب هاوس بودن و خیلی رو پروموتش نقش داشتن رها کردن دیگه، این کار نکردن. من که چرا میدونی ببین خیلی تایم میگیره. من اصلا اولش من همون اولش میدونستم که it's a fad. البته I still appreciate the idea. ایده عالیه، ایده خیلی خوبه، چیزی که باید باشه، ولی اون هایپی که اولا من خیلی هایپ رو نفهمیدم چرا انقدر همه هجوم، یعنی چه مارکتینگی اینا اون موقع کردن که انقدر. خیلی وقت بود که یه پروداکت نیومده بود که اینجوری صدا بکنه. آره. خیلی وقت بود. خیلی تایمینگه بود، کرونا بود، اینا بود، ولی داستانش دقیقاً اکسکلوسیو بودنه بود. اکسکلوسیو هم نه این که مثلا حالا یه گروه رندوم اولیه هستن که اونا بعد اینوایت کنن، نبود. انگار که یه حلقه آدمایی که تو سیلیکون ولی معروفن هر شب دورم جمع می‌شدن، مثل کورا، اتفاقی برای کورا افتاد. یعنی این بودش که واسه آدم‌ها اینجا خوشون می‌کشتن که ما موقع خیلی دلم می‌خواست که داشته باشیم اینو. آخرش از هیتن شات توی توییتر با یه ضرب و زور یه اینوایت گرفتیم که ما هم بتونیم بریم چه خبره این تو. ولی دقیقا همین بود این داستان که آدمایی میان صحبت میکنن و اون کانورسیشن ها، مثلا فرض کن که مثلا ناوال و ساحل و اینا مثلا شاید دلتر عادی هم مثلا هفته 2 بار با هم دیگه بشینن گپ بزنن، ولی خب اون گپیه که توی فضای اکسکلوسیوی اتفاق میفته و تو بهش دسترسی نداری. رادیو با لایو آدینس بود یه جورایی. دقیقاً. و این قضیه خیلی جذاب، فومو رو ایجاد میکنه که اونا دارن چی میگن اونجا. و بعدش یه اتفاقی که افتاد این که خب خیلی بزرگ شد، دیسکاوری کلا از بین رفت. بعد تایم مثلا این که آدما میذاشتن حرف میزنن خیلی طولانی شد، مثلا یومی مثلا 5 ساعته که طرف داره حرف میزنه. بعضی اون ولیوش هم مشخص نم که تاش چی میشه، ریکوردم که نمیشه، اینم که از بین میره. حتی جالبه که خود ناوال دنبال ریکورداش میگشت، یعنی بعد از اینکه مثلا تمامشون گفت کسی احیانا ریکورد کرده مثلا آخه ناوال به خاطر من خیلی فالوش میکنم، ناوال زمان خیلی زیادی میذاره
که حرفایی که داره میزنه رو کلمه به کلمه بتونه آرتیکولیت بکنه، چون میخواد راجع به یک سری کانسپت های سنگین زندگی صحبت بکنه و خیلی داره زمان میگیره که ولی مثل یک کمدی هم میمونه، یعنی باید آدینسش هم ببینه که نسبت به حرفش چجوری بهش فیدبک دادن، حرفش گرفتن یا نه. ولی نکته خیلی جالبیه داری میگی، یعنی مثلا من فکر میکنم این داستان میدیم، حالا نمیدونم میدیم فارسیش، میدیم میشه اون وسیله نقلیه، حالا وسیله نقلیت میتونه نقل مطلبت میتونه، میدیمت میتونه کتاب باشه، میدیمت میتونه صوت باشه، میدیمت میتونه تصویر باشه. با چه میدیمی، با چه وسیله نقلیه‌ای داری اون اطلاعاتو میبری و هر کدوم از اینا با یه 2-3 درجه بالا پایین، مثل استوری اسنپ چت میدونی، مثل کلاب هاوس. مثلا کلاب هاوس به قول تو من الان دارم دقت میکنم، مثلا گروهایی بود که مثلا بچهای رپ فارسی برای اولین بار تو داشتی جایی رو میدیدی که شاید این اونقدی وضعش سنگین نبود که بخواد به پادکست تبدیل بشه ولی اونقدر هم تاپیک داشت که بخواد راجبش به صورت روزانه و ساعته حرف زده بشه. مثلا پادکسترها ایرانی یهو خودشون رو تو کلاب هاست انگار پیدا کرده بودن، یه کامیونیتی تونستن بسازن. دقیقاً هم میخوام بگم قضیه اینه که فهمیدن که اوکی کامیونیتی چیز اصلی قضیه است. و الان اگه پیوت جدید کلاب هاوس رو دیده باشی که داره چی کار میکنه، اینا فهمیدن که این سوشال آدیو کار میکنه، چون کلاب هاوس اینطور داشت که یهو هایپ زد و با سرم اومد زمین دیگه. یعنی یهو اینطور بودن که خب کلاب هاوس مرد دیگه، کسی نمیره اون تو جز یه سری آدمی که دارن دیت میکنن و یه گروه مهم دیگه، کسایی که داشتن تو وب 3 فعالیت میکنن، NFT وب 3 اینا، این دو تا گروه شدن یوزرهای اصلی کلاب هاوس. و بعد پشت بندش وقتی که توییتر شروع کرد دیتینگ اپ هم شده. این آخره که مثلا دیگه میدیدم واقعا عکسای پلنگی و بعد سکس چت و اصلا اینجوریه که این چه کثافت کاری داره دقیقاً این دو تا یاهو چت شده بود. آره حتی نگاه کن یاهو چت اینا همین بود، اینا همه میدیم‌های جدید و آپگریدهای جدیدن. دقیقاً این دو تا گروه انگار که موندن روی کلاب هاوس، نه که حالا دیتینگ بودن یا مثلا چیت چتایی که به قول خودش میونن دور همی، و اون گروه NFT وب 3 این دوتا. و بعدش توییتر سپیسز اومد و توییتر سپیس شروع کرد، ریسپاند بود، جوابی بود به کلاب هاوس. دقیقاً اون شروع کرد و اتفاقا خیلی استیبل تر موند، یعنی دیگه اون هایپو نداشت ولی یه در واقع رشد خوبی داشت و بازم 90% یوزراش NFT وب 3. و بعد پشت بندش ما نگاه میکنیم ردیت اومد اضافه کرد، بعد پشت بندش میبینیم مثلا دیسکورد. ردیت هم آدیو داره؟ آره و تازه اولش اینطور داشت که روی سری ساب ردیت های خاص بود، الان دیگه همه ساب ردیت ها میتونن لایو آدیو خودشون داشته باشن. لینکدین اومد اضافه کرد، تقریبا یه ماه پیش اینطوره بودش که لینکدین هم اینو اضافه کرد. بعد از اون طرف مثلا دیسکورد رو داشتیم. بعد اتفاقی که افتاد اینش که دیگه یه جایی نیست که ما بریم به خاطر سوشال آدیو، انگار که همون جایی که کامیونیتیمون رو ساختیم، حالا تو لینکدین بودم من همیشه یا من تو توییتر بودم، باز میرسیم به ترایب. دقیقاً اونجا شروع کردن انگار که این شد یه فیچر که یه سری کارکردی داره که بقیه اونا نداشتن. این میدیومه اسنار پارت. دقیقاً یه فیچری شدش که تکمیل میکنه اون جعبه ابزار تو رو واسه اینکه کامیونیتی بسازی با حالا آدینست هر جا که هستن. و این خیلی جالبه. اتفاقا کلاب هاوس الان اومده پیوت جدیدش اینطوریه که اوکی دیگه یه اپ گنده‌ای که همه میان اون رو دیگه نداریم، کامیونیتی کوچولو کوچولو داریم. ساب ردیت تور دقیقاً رفت رو مدل ساب ردیت، یا در واقع همون حالتی که دیسکورد دارن که هر کسی سرور خودشو داره و اونجا داره فعالیت میکنه. کلاب هاوس هم اعلام کرد که ما دیگه قراره که اون شکلی بشیم و دوباره شروع کرده ویت لیست داره جمع میکنه واسه اینکه آدما بیان. و این چیزی بودش که من فهمیدم که اوکی پس این لایو آدیو، اون مدل از آدیو که من دنبالش بودم که ادیتد نباشه، یعنی خیلی ادیتد، نه منظورم از نظر کوالیتی خود صوت، از نظر اینکه چه مدل باشه، آره خیلی در واقع آتنتیک باشه، در لحظه باشه، خیلی در واقع چیزایی تو شیر بشه که جای دیگه نمیشه. این چیزی بودش که من از اول یعنی ما اصلا تو فلوجین در واقع از ایدئالمون داشت که اینو چجوری میتونیم زیاد کنیم، اینو چجوری زیاد کنیم. قبلا این چجوری انجام میشد؟ قبل از وجود اصلا قبل از موبایل این انجام میشد؟ آره دیگه، نوار کاست‌های آره مثلا از یه سخنرانی آره با نوار کاست بعدش مثلا تا یه حدی اولاش که پادکست در واقع جنسش خیلی ایندی بود و آدمایی مثلا نرد و اینا صرفا میادن توی کامیونیتی خاصی پادکست درست می‌کردن، خیلی جنسش این مدلی بود.
بعدش دیگه پادکست هم خیلی شبیه این که هک کنیم، رشد کنیم، فلان کنیم، مثلا ساختار اینجوری باشه، نمیدونم انقدر تایمش باشه. ببینی هی شروع کردن بهش انگار که فرمت دادن. پادکست هم اول با میدیم آدیو شروع شد، ولی بعد ببین مثلا من خودم دلیلی که کلاب هاوس اینا رو خیلی دوست داشتم به خاطر اینکه من کانورسیشن مستقیم 1-به-1 بلند دوست دارم. نه 1000 نفر بپرن وسط تو هم یه چیزی بگو. من خودم از کافی میپرم وسط. نمیخوام یکی دیگه. ببین الان هم همینطوری شده، یعنی 90% این روما رو که نگاه میکنی همینه، یعنی طرف یه هستیه، حالا ممکنه رادیو جوان که مثلا یعنی ماشین گوش میکردی یه سری هم دارن لایو میدن. یعنی دیدن که نمیشه آقا مثلا همه بیان بالا حرف بزنن، اینا که خب تاش به جایی نمیرسی، میشه همون چیت چتایی که دارن میکنن. خیلی هم راحت ترن حرف بزنن تاثیرشون دیده نشه. دقیقاً. و الان قشنگ فرمت داره، ولی بازم اون راحتیه و اون که دقیقاً خیلی شیرینگ جنسش و اینا. مثلا تو وقتی که داری حرف میزنی و میبینی تصویرت هم نیست، تو خونت نشستی با پیژامه مثلا داری حرف میزنی، خب واقعا راحت‌تر هم صحبت میکنی. ممکن چیزایی رو بگی که وقتی که مثلا نشستی اینجا با لباس بیرون و فلان نگیشون. این کلا چیز جالبی بود که ما فهمیدیم و بعد فهمیدیم که خب اوکی اصلا آدم دارن واسه چی این کارو میکنن، کیا دارن از این زیاد استفاده میکنن. و همونطور که گفتم اونایی که تو حوزه وب 3 و NFT هستن و جالب هم هست، خیلی میک سنس هم میکنه که چرا اونا دارن استفاده میکنن، بعد اینکه بیزنسشون کورش روی کامیونیتیه. مثلا وب 3 در واقع میگه کامیونیتی بعد اونر باشه. بعد از اون طرف خب چیز جدیدیه، تو بعد یه عالمه آدمو در واقع انگار از یه فضای دیگه که ناشناخته است ورداری بیاریشون ترینشون کنی. و تا اگه قرار باشه که ویدیو درست بکنی، تا اگه قرار باشه بلاگ بنویسی، چقدر طول میکشه تو بخوای یه عالمه آدمو آن بورد کنی توی فضای کاملا جدید. خیلی طول میکشه، خیلی ریسورس میبره. در حالی که لایو آدیو خیلی سریعه، تو میتونی مثلا هفته 10 ساعت فقط وقت بذاری و کلی آدمو آن بورد بکنی و بعد اینا هی با تو بیان جلو، هی کانسپت ها رو باز بکنی، توضیح بدی که مثلا این چیه اون چیه، مثلا چه میدونم حالا هر کی راجع بیزنس خودش توضیح بده یا راجع کلا راجع مثلا اینکه آقا ترمایی که توی این وب 3 وجود داره چیه، مثلا کامیونیتی اونرشیپ معنیش چیه، نمیدونم فلان چیه. و اینا در واقع از این به عنوان یه جایی واسه ادوکییت کردن مارکت خیلی سریع و اون کامیونیتی ساختنه و در واقع یه جورایی انگیج کردنه و مارکتینگ چنل، یعنی حتی واسه اینکه بفروشن، مثلا توکناشون رو بتونن بفروشن، بتونن مانیتایز کنن. اینو در واقع به عنوان این همچین چنل دارن استفاده میکنن، خیلی هم روش اینوست میکنن، یعنی از که وقت میذارن و چیزی که برام جالب بود که دنبال راهی میگردن واسه اینکه این کانتنتی که داره تولید میشه رو بتونن ریپرپز بکنن. این استارتاپ اولته که خودت عجب ایده سختن دست باشی، یعنی چون یه نکته‌ای که وجود داره، منم خودم مخصوصا سر ترایب که حالا اصلا هم راحت تر نشده هنوزم ما تو پروداکت مارکت فیتیم، یه زمانی هست با این کانسپت استارتاپ مثلا دنبال یه سری کارهای جدید و ایده‌های جدید میگردی که من تو توییتر هم خیلی دیدم هی به این دیجی کالا و اینا هی گیر میزنن، میگن آقا کپی اینو نگین، تو رو خود واقعا خودشونو خراب میکنن. اصلا کی گفته که کپی یعنی چی؟ انگار مثلا کپی آیدیا کپی کار که هر روز باید بری سر کار رو بیای کپی که نگردی. آره یعنی بعضی از آدم یه جامعه‌ای الان داریم که یه سری حرفا رو خیلی با قدرت میزنن ولی جز این که دارن کردیت خودشون رو خراب میکنن کار دیگه ای نمیکنن. ولی مثلا من خودم الان واقعا دیگه یه مقداری به این بهرا ماها الان دنبال یه سیفتی نت هم میگردیم دیگه، میدونی، یعنی بذار من یکم زندگیم از یه حدی از این رو به اون رو بشه که بعد آره که بعد بتونم حالا چون مثل پوکر دیگه، یعنی تو میخوای 2-3 تا کارتت هم اگه نخورد کل اسستو نبازی، یعنی ولی ما الان اونجوری نیستیم، ما کلا یه دونه سکه داریم، یه دونه توکن داریم، یه دونه ژتون داریم، باید با همون باید این یه دونه هم باید ببره، در اصلی که زمانی میتونی بت کنی که خودت ویسی باشی، یعنی تو یه دونه هم رو فلوجین بت کنی، یه دونه هم رو اون بت کنی، رو بت کنی که دو تاش هم نشه یکیش هم بشه. خب الان چقدر یوزر گرفتین؟ استراتژی مارکتینگ گو تو مارکتینگ چجوری بود؟ چجوری اصلا برای این آدم مشتری میگیری؟ آره ما وقتی که دیگه فهمیدیم که آقا ما نباید آدم رو بیاریم اینجا کرییت بکنن، جایی که هستن و داره تولید میشه کانتنت باشه، ما بیاریمش. انگار که اینو اصلا 2 سال پیش که شروع کرده بودیم فلوجینو، یادم خودت هم بهم گفتی آقا پاشو برو مثلا چه میدونم این پادکستای بزرگو تیکه تیکه کن بذار رو فلوجین، به جای اینکه طرف بیاد خودش تیکه کوچولو ضبط کنه بذاره، که اون خیلی جواب نداد. جالب آدم اون موقع جالب نبود وقتی ما حتی به پادکسترها میگفتیم بیا من خودم برات این کارو میکنم میذارم، بهش برام میخورد، بهش که کانتنت منو میخوای چیکار کنی. چرا؟ ولی الان مشکل بزرگ من فکر کنم
من جوروگن مشکل ما من با جوروگن شامپوری آره شامپوری و من جوروگن لکس فریدمن اینا همه اینه که این ویدیو کلیپ های 2 ساعت برای که الان میفهمی که اوکی پروموت کردن کانتنت ما جلوتر از زمان خودمونی. آره یعنی الان تیک تاک مسئله شده که من چجوری رو تیک تاک دیسکاور شم، چون تیک تاک تقریبا داره میشه پروداکت دیسکاوری. It is product discovery. آره یعنی اصلا دیگه آدم تو گوگل سرچ نمیکنن. مثلا من خودم گوگل رو قبلا گذاشتم که تو توییتر سرچ می‌کردم. این MKBHD اینا راجعش اتفاقا توی پادکست ویو خودشون راجعش صحبت کردن که آیا اینا تی شیپن یا اینا یا سوشال، مثلا کاملا کاری که اینستاگرام داره میکنه داره کپی میکنه تیک تاک رو دیگه، الگوریتمیک تیک دارش میکنتش. ولی اینستاگرام قرار بود راجع کسی که من میشناسم و من فالو میکنم اصلا میگن دیگه عوض شد دیگه، سوشال میدیا شد سوشال نتورک. یعنی در واقع به جای اینکه اون نتورک استی که فیسبوک ساخته بود بودش که نتورک آدما رو به هم تونسته کانکت کنه، الان دیگه اون اصلا ارزش نداره. فهمیدم بورینگه، دوستای من چیزای بورینگ تولید میکنن و اینا لزوما جذاب نیست و این الگوریتم خیلی بهتر داره این کار میکنه رو دیتا که بچرخه و رفتار. آره برای 10 روز اول که عکس میذاشتیم باحال بود، الان دیگه خیلی کانتنت برای من جذاب نیست. دقیقاً. و اصلا دنیا عوض شده. توی اینستاگرام 20 نفر رفیقاتن که یه سری چرت هر روز دارن عکس میذارن، هر روز داره میدوه، هر روز هم داره عکس میذاره. بابا نصفشم میوت دیدم یه چیز دیگه بذار اصلا، یعنی یکم برای تایم منم احترام بذار دیگه، استوری خوبی بذار حداقلش جذاب. که همه کریئتور نیستن دیگه. تمام دوستت واسه تبریک میگی، من چرا باید ببینم؟ آره یعنی بعد دیگه اصلا چی میگن، حالا اولش سوشال میدیا واسه همه جذاب بود دیگه، الان طوریم که خب دیگه چیز باها انقدر که توش داره اینویشن اتفاق میفته، فرمت های مختلف و اینا که خب دیگه اصلا اونا دیگه جذابیتی نه، حتی عکس هم دیگه جذابیتی نداره، یه عکس قشنگم میاد. اصلا تمام فوکس اینستاگرام رو ویدیو دیگه. آره دیگه یعنی اینطوری که اون در واقع این همون جاست که من همیشه بحث دیتا دریون بودن و با کمی نمک برمی‌دارم، چون دیتا داره بهشون نشون میده که چیکار کنن چیکار نکنن. ویدیو داره تایم بیشتر میگیره، بیشتر انگیجمنت مال ویدیو داره، تایم یوزر رو داره نگه می‌داره، داره کانتنت ویدیو رو دارن پرایورتایز میکنن و اومدن الان یه اصلا رسما اعلام کرده دیگه دیگه اصلا پستاتو دور ریورت کردن. فکر نکنم حتی بکنن، یعنی همین الان دیتا داره. حالا دیتا درسته دیگه، ولی به چه قیمتی انگیجمنت؟ ببین الان حتی توییتر هم این کارو کرده، یعنی الان شما وقتی که مثلا چندم 10,000 نفر فالوت کردن رو توییتر و یه توییت میکنی 30% فالوورها توییت تو رو میبینن. آره میدونم. اینجاست که کمپانی مثل ترایب داره به، یعنی دقیقاً نکته ما همینه دیگه، دقیقاً اینجوری که آقا از سیلوتون بیان بیرون، بیان دست خودتون. چرا میخوای الگوریتم برای تصمیم میگیره کی چی ببینه؟ دقیقاً یعنی احساس میکنم که دیسکاوری داره از کامیونیتی جدا میشه. قبلا آدم میرفتن رو توییتر که کامیونیتی بسازن و در حینش هم کامیونیتی رو انگار رشد بدن. انگار مثلا من با یه مثلا 500 نفر اول شروع میکنم توی توییتر، مثلا شروع میکنم هی کانتنت خوب مینویسم، همین 500 نفره بزرگ میشن، هم با من این ریلیشن رو ایجاد میکنم، مثلا ارتباط ساخته میشه که حالا من بخوام بهشون پروداکتی بفروشم یا مثلا بیزنسمو پی آر کنم هرچی. این پیچ کوین مارکت کپ هم هست، یه سایتی هست کوین مارکت کپ که کریپتو اینا همه رو مثلا هم بیشتر فکر کنم خانه کریپتو برای دیدن دیتا عدد و اینا. یه فیچر سوشال استفاده کرده اسم گراویتی که یه چیزی سوشال نتورک عین توییتره ولی فقط برای کریپتو. بعد داشتم پیچش رو نگاه می‌کردم که چرا اینو اضافه کردن، چون اینجوریه که اینو باید با ترایب می‌ساختی ها. بعد اینطوری بود که دقیقاً همین بود، زده بود که شما آدینستون اینا رو تو توییتر و اینا همه پیدا کردین دیگه، وقتشه که اونا رو ورداری بیاری اینجا دیگه it's all about crypto. دیگه اون نویز و دیسترکشن حالا الگوریتم بخواد با 10 تا دیتای دیگه تو رو هم بکشه ور دیگه رو دیگه نده. دقیقاً و این مثلا خیلی جالبه، یعنی الان اتفاقی که افتاده مثلا پادکستره نیاز داره که دیسکاور شه. قبلا مثلا اینطوره که یه حالا پیج اینستاگرام بسازه براش کافی بوده که دیسکاور شه و کم کم آدم‌ها مثلا هی مثلا ورد آف ماوت بشه، مثلا هی یه چیزی باشه که این کم کم یه رشد ارگانیکی داره. الان دیگه اون رشد ارگانیک واقعا سخت شده، یعنی هم نویز خیلی زیاده، همین که دیگه اون شکلی رفتار نمی‌کنی. یعنی الان مثلا اگه تو قرار باشه یه پادکستی شروع کنی از ابتدا و بخوای خیلی ارگانیک رشد بکنی تقریبا رشدی نمی‌کنی یا انقدر کنده که دیگه جلو نمیره. یعنی حتی مثلا آدمی مثل شامپوری یا خیلی آدمای دیگه‌ای که مثلا انقدر نتورک دارن، انقدر مثلا فالوور بیس دارن، انقدر میشناسنشون فلان و اینا، در به در اینن که یکی استخدام کنن که 20 جاری روی تیک تاک براشون حالا اون کانتنت رو درست بکنن که بتونن دیسکاور شن. و من فکر می‌کنم که الان در واقع فلوجین این شکلی داره خوش پوزیشن میکنه که میگه که من تو این استیج میام و دیسکاوری رو واسه راحت میکنم. تو متریال میخوای واسه اینکه بری توی این شبکه‌ها، متریال میخوای واسه اینکه بری تو تیک تاک،
برای اینکه بری روی یوتیوب جایی که سرچ میشه، در نقش سرچ انجین داره و من این کار بعد انجام میدم اتومات، چون که تو یه عالمه محتوای صوتی داری که همینجور داره این یه کارخونه تولید میشه، هفته 10 ساعت داری حرف میزنی، اینا همینجور میاد، هیچ کس هم نمیتونه بشینه اینا رو ادیت کنه ببینه که کدوم تیکش به درد میخوره کدوم تیکش به درد نمیخوره و من اینا رو بعد اتومات با AI این کار میکنم، میام تیکه های خوبش رو جدا میکنم، تایتل میزنم، دیسکریپشن برات میدم، دیزاین میکنم و اینو میبرمش تو قالب تیک تاک، میبرمش تو قالب یوتیوب و غیره، به تو مثلا اینطوری بچ تحویل میدم و حالا مثلا اوتو پابلیش میکنم بعد روی مثلا یوتیوب تو، تیک تاک تو، همه جا. این در واقع گو تو مارکت منه، چیزی که ما بهش رسیدیم و برای اینکه اینم راحت بکنیم یه طول خیلی ساده اولش درست کردیم که گفتیم که خب اوکی تو توییتر، یعنی مثلا جامعه مخاطب اول توییتره و این توییتر یه مشکلی که وجود داره که آدم نمیتونن راحت اینا رو دانلود بکنن، یعنی فایل‌ها سیو میشه ولی فرمتش متفاوته، دانلود کردنش از خود توییتر یه داستان سختیه و حتی اینکه حالا الانم تازه نگه می‌داره خود توییتر دیگه باشه 30 روز نه همیشه نگه می‌دارن، ولی پیدا کردنش تو فید اون آدم‌ها اینا روزی 500 تا دارن توییت می‌کنن، مثلا طرف هی اسکرول کنه بره مثلا قبلی‌ها رو پیدا کنه. بعد ما گفتیم که اوکی ما یه طول خیلی ساده درست می‌کنیم، قبلا هم که زیرساختشو داشتیم، میایم اتومات دانلود می‌کنیم تمام ریکوردای تو رو از روی توییتر با ای پی آی توییتر وصل میشه با اجازه خود آثر، یعنی آثره که داری یه در واقع اتوریزیشنش رو انجام میدی، توییتر اکانت تو وصل میکنی به فلوجین و ما دیگه از اون به بعد اتوماتیکلی تو هر اسپیسی که بذاری وقتی که تموم میشه ما ریکوردینگش رو دانلود میکنیم میاریمش روی پلی لیستایی که تو فلوجین داشتیم. اجازه بقیه آدمایی که تو بودن چی؟ اینجا اتفاقا خیلی برام جالب بود چون وقتی که ما اینو شروع کردیم طوری بودش که چون یه هست داره، یه کانسپت هسته که کو هسته و ما اولش فقط اینطور دیدیم که هست میتونه، یعنی انگار مالک اون اسپیسه. بعدش یه سری از اینایی که تو کامیونیتی بودن من گفتن نه آقا ما کو هستا مثلا یه حالت شبیه این که شریکیمو مثلا فلان و ایناه و مثلا بذار کو هستان بتونن دانلود. احتمال اصلا کو هسته از کارش اینه که گیر بده. آره بعد اینا اومدن اینطوری گفتن، ما گفتیم که اوکی ما کو-هست هم اجازه دادیم که در واقع این کانتنت واسه جفتشون باشه، بتونن انگار دو تا پلیلیست متفاوت درست کنن. بعد دوباره ولی بعد یه تایمی دوباره دیدیم که اعتراض که نه آقا این چرا اینطوریه، زحمتش مال من بوده فلان بوده، چون خود توییتر هم خیلی چیز مشخصی هنوز روی این قضیه کپی رایت اینا نداره که اصلا مالک این کانتنت کیه. دیگه ما دوباره دیدیم که خب اوکی ولش کن، مثلا واسه اینکه دردسر ندیم خودمون، فقط هست میتونه، اگر میخوای که بتونی آرکایو کنی اینا رو واسه خودت هست باش. و دیگه با توجه اصلا به شناختی که از این سوشال میدیا هست و ترمز اف سرویس فیسبوک و اینا، من یادمه اینه که کانتنت مال فیسبوک، کانتنت مال توییتره. این چیزی که پست بشه مال اوناست که مال تو نیست اصلا. اون که مال اوناست هیچی. حالا اینکه این وسط مالک دوم کیه خیلی مشخصش نکرده بود، چون کشورهای مختلف هم که قوانین مختلف. آره بعد رو توییتر تو توییت می‌کنی، حالا تو اکانت توئه که توییت کردی، ولی وقتی یه چیزی کلابریشنی میشه که مثلا چند نفر با هم میان و اینا، یا مثلا خیلی وقتا گست میگفتش که آقا من مثلا تو 500 تا اسپیس صحبت کردم مثلا هیچی ولی ندارم مثلا نمیتونم، که ما اینطور بودیم که خوبه که تو پادکست من رو هم می صحبت میکنی، کانتنت مال تو نیستش که تو تهش میتونی مثلا شیرش کنی واسه خودت. خلاصه اینطوری دیگه جمعش کردیم و الان آدم‌ها میتونن بیان کانکت کنن توییترشون و پلیلیستشون دیگه اتومات ساخته میشه. حالا ما کاری که میکنیم اینه که میگیم که اوکی تو الان یه پلیلیست داری، میتونی رو همینو شیر کنی با بقیه، شبیه مثلا چیزی که روی انگار که پادکست داری، اپیزودات کنار هم دیگه چیده شده. پس اینو ریسرچ کردیم فهمیدیم براش تقاضا هست. آره یعنی ما یه مدتی توی این توییتر اسپیس خیلی شرکت می‌کردیم، می‌دیدیم نه چی مینالن، چون می‌دونیم که کانتنتمون اونجاست، ما بعد اون کانتنت رو یه جوری بیاریم تو فلوجین و چه جوری این کارو بکنیم که نه خودشون باشه که این کار کنن، و وقتی این کارو بکنن ما دیگه کانتنت رو داریم. حالا میتونیم بگیم که اوکی کانتنت تو که دارم، حالا بیا روش این کارو برات انجام میدم و همه چیز هیچ افورتی از تو دیگه نمیبره، همه چیز کاملا اتومات انجام میشه. الان ما در واقع داریم کانتنت ها رو میگیریم، هست میکنیم روی فلوجین، طرف میتونه شیر کنه اینو به عنوان یه پلیلیستی جای مختلف و اینا. بعد بهش میگه اوکی اگه میخوای که حالا ریپرپس کنی این کانتنت تو به ویدیو و مدل‌های مختلف ویدیو، بیا مانتلی پی کن و به ازای تعداد ساعتی که من قراره که پروسس کنم، مثلا 3 ساعت از کانتنت تو رو بردارم تبدیل به ویدیو کنم، تو به من پرداخت ماهانه داشته باش. و اینو تقریبا یه ماه پیش شروع کردیم، مثلا رو آیدیاش کار کردیم، با آدم صحبت کردیم، ببینیم چیکار میکنن چیکار نمیکنن
من رفتم مثلا تست کردم که اصلا چه سرویس هایی هست، در واقع این AI پرووایدرایی که بیرونن دارن با چه کوالیتی چه چیزایی رو میدن و بالاخره ما به ترکیبی رسیدیم که کار میکنه و الان توی بتا تستمونیم و تا الان $80 درآمد داشتیم تو 10 روز گذشته و حالا فکر کنم که آخرین هفته دیگه تموم بشه پروداکتمون که بتونیم یه کمی حتی لانچی کنیم که دیگه آدم‌ها خوششون بتونن بیان روی وبسایت و تست کنن و پول بدن و دیگه ادامه بدن برن. یه ایده به اون میدی که مثلا چقدر جذب صدای چقدر جذب کردین آدم؟ فاندینگ که نگرفتین؟ نه ما فاندینگ نگرفتیم، تا الان بوت استرپ بودیم. پول کجا؟ جیب مبارک. آخه الان یه دسته هستن که اینا بچه پول داره. این واقعیتش اینه که نه ما اصلا بچه پول دار نیستیم و ما دلیل این که خب ما هزینه پنیگن که خب 4 تا کوفاندریم و کارامون رو خودمون میکنیم. آدم استخدام لازم نیست. چجوری در میارین زندگیتون بگذره؟ خب مثلا من تا قبل از اینکه بیام کانادا در واقع یه کمی کار مشاوره و اینا ما ادامه میدادم، خیلی ولی اسکیل پایین و هزینه رو برده بودیم پایین دیگه، مدل سروایول زندگی میکردیم. یه بخشیش در واقع قرض از خانواده، برای اینکه دیگه خب آره نمیشد که دیگه وقتی $1 میشه دیگه تو نمیتونی زندگی نباتی تو با هیچی ادامه بدی و بعد از یه جای دیگه من تصمیم گرفتم که اوکی من دیگه لازمه که واقعا فول تایم بشم، برای اینکه نمیشه دیگه اصلا اون شکلی ادامه داد و الانم همسر گرامی یعنی دیگه راه دیگه نداره. آره این اگریمنت درستیه اگه یه نفر هست که داره کار میکنه، یه نفر دیگه فعلا داره روش کار میکنه. آره چون که نمیشه دیگه، یعنی دیگه یه جایی تو باید فوکس بشی. الان اکتیولی دنبال فاندریز هستیم دیگه، ولی احساس میکنی که تازه فاندریز کار درستی هست تونستش، ولی فکر میکنی که پروداکت مارکت فیت تو داری که بخوای یه سری آدم دیگه هم بیاری تو بازی که قرم بزنن؟ من فکر میکنم که الان آره دیگه، الان که دیگه در واقع مشخص شده، چون توی این استیج خیلی مشخصه چیزی که آدما میخوان که این کانتنت تبدیل بشه دیسکاوری بیاره، چون بیزنس پشتشه دیگه. این طرف الان یه پروداکت جداست که میتونی بری تو فلوجین لاگین کنی مال یه سری آدم دیگه رو گوش کنی یا نه؟ برای تو توییتر دیگه ما اصلا با اونش کار نه، یعنی اونا هستن ولی ما دیگه یه طول بک‌گراند ساختیم. دقیقاً الان شبیه هستیم که یه AI طولیه که میای تو کانتنت اونجا هست و میگه من میخوام اینا رو ریپرپس کنم به ویدیوهاتو برمی‌داری میری، حالا یا ما برات اوتو پابلیش میکنیم یا خودت دانلود میکنی برمی‌داری میری. فعلا با بقیه‌اش کاری نداریم. پلنمون چیه؟ پلنمون اینه که اوکی حالا کم کم یه عالمه کانتنت داره میاد این تو که ما داریم پروسس میکنیم، ترانسکرایب میکنیم، کیورد از توش در میاریم، سگمنت میکنیم، تاپیک میذاریم، لیبل میذاریم، همه اینا. و حالا تمام این در واقع یوزرهای ما که دنبال دیسکاوریان بعدن اینا میشه اسست های کامیونیتیشون. قرار باشه که نفر جدیدی که به کامیونیتی اضافه میشه چطوری نویگیت کنه تو این نالجی که تو کامیونیتی دو دلش بوده، این همه صحبت شده، این همه کانسپت بوده. الان مثلا تو دیسکورد چنل 500 تا سرور درست میکنه، کانال لینک فلان، نوشن هست، نمیدونم فلان هست، همه چی، ولی خیلی واقعا سخته این چالنجی که ما هم داریم نویگیت کردن. و ما اینطور بودیم که اوکی ما دیتاشو داریم و میتونیم اینا رو به جای اینکه یک نفر بشینه این کانتنت رو مرتب کنه فلان کنه، دوباره اتوماتیکلی همه این کانتنتاشو تو فرمت های مختلف، مدل های مختلف براش تبدیل به نالج بیسی بکنیم که دوباره سرچبل باشه و بتونه تبدیل بشه به نالج بیس کامیونیتیش. و دلیلم که داری اینو تبدیلش میکنیم به ویدیو برای اینکه آماده بشه برای میدیم های جدید، یعنی یوتیوب هم بتونه آپلود کنه، پول بده دیگه، چون استوریش هم بکنه. نه خب داری سوال اینجاست که چرا فایل آدیو باید بشه ویدیو؟ واسه اینکه خب دیسکاوری دیگه قضیه اینه که الان آدما میگن که آی واچ پادکست، یعنی پادکست رو میبینن گوش نمیدن. این یه چیزی که داره اتفاق میفته و یعنی انگار که اول من بعد تو ببینم، بعد اگه تراست کردم انگار که تو یه سامپل اشانتیون به من نشون میدی، اگه بنز کافی جال تازه تراست میکنم که 100 گوشمو در اختیار تو بذارم. لید مگنتین شما یه جورایی، یعنی یه سری متریال داری درست میکنی برای اینکه بعد یه سری آدم دیگه بیان پای ثابت بشن. دقیقاً آره اشانتیون دیگه. من 100 چجوری گوشمو بدم در اختیار تو؟ آخه ولی خب مثلا الان خیلی ها مثلا مینی کلیپس گوش میکنن، خیلی ها مثلا این پادکست 1-2 ساعته رو کاملش گوش نمیکنن. آره اون تیکه تیکه هایی که تو یوتیوب میذارن مثلا همینه که ما هم چندین مدل اینا رو ریپرپز میکنیم. یه سریش میشه 30 ثانیه‌ای که میره روی تیک تاک، صرفا جالبه، مثلا یه جایی که طرف یه چیز بامزه گفته یا مثلا یه نکته کانتروورشیال گفته، یه چیزی که مثلا قابلیت این داره که تیک تاک بشه. ولی نگه تایمی که مثلا طرف راجع به دفینیشن مثلا وب 3 اومده صحبت کرده، مثلا 5 دقیقه است، اون 5 دقیقه دیگه ما بهش میگیم مثلا کانتنت استندالون. من میتونم همونو گوش بدم و از توش یه ولیوی بگیرم، یه چیزی یاد بگیرم.
و اونا میره روی یوتیوب که من میتونم سرچ کنم بهش برسم و اونو مصرف کنم. حالا لزومی نداره که به تبدیل بشم به اینکه بیام مثلا اون کانتنت اوریجینال رو بخوام گوش بدم. حالا یه قدیم که یعنی همین الان دیگه پریروز هم قدیماست، ولی یواش یواش دیگه الان قبلا پول ریز کردن و فاندینگ گرفتن خیلی گلوریفاید بود و خیلی افتخار بود و همه دست می‌زدن که آقا دمت گرم فاند گرفتی و اینا. و بعد از این اتفاقات کرونا و الان که دوباره همه چی اسکویز داره میشه داره سخت میشه، دوباره این داستان بوتسترپ شدن شده یکی از استراتژی خیلی خوب. آره. ولی خب کار خیلی سختیه، یعنی هزینه‌های زندگی آدم هم هست. سعی نمیخوای بکنی بوتسترپ نگرش داری؟ ببین چرا بهش فکر میکنیم، مخصوصا که من یه سری ویسی فاندهای جالب پیدا کردم که مثلا میگه که اوکی من میام رو بیزنسه که ساسن فقط و در واقع یه ریونیو بیسیکی الان دارن و یه نرخ رشدی رو میتونن نشون بدن. یه حالت انگار که وام میدم بهشون، نه که حالا وام باشه که به بهره و اینها، انگار که من میام یه پولی میذارم وسط که تو الان مشکلاتت حل بشه یا مثلا بتونی انگار که یه درآمدی واسه خودت برداری، یه حقوقی رد بکنی، تیم تو اینا کار کنه. بعدن مثلا من یه پورشنی از مثلا ریونیو تو برمیدارم که به برگردونی، ولی خب مثلا با یه ترمزی که خیلی بهتره. بانک داریم مدلش اینطوریه. آره بانک هم داریم، ولی خب اینا چیز ترن دیگه، یعنی دیگه اون مدل بانک چی میگن اصلا یه سری خود استرایپ فکر نکنم این کارو بکنه، ولی تو حتی میتونی اکانت استرایپ تو کانکت کنی، بر اساس رونیوی ماهانت بهت سهام میدن و روی مثلا اگه تو داری میبینه دیگه پابلیکلی داره میبینه. میشه مثل indiehacker.com یه همچین کاری داره میکنه. یه همچین مدلایی هم هست که به اونا هم فکر میکنم، ولی راستش الان دلیلی که دنبال فاند گرفتن هستیم نتورکه. یعنی ببین من یهو از ایران پا شدم اومدم اینجا، نه دانشگاه رفتم اینجا نه سر کار رفتم، یک نفر آدم نیست که مثلا منو دیده باشه، کار من دیده باشه که بگه که اوکی مثلا من این آدمو تایید میکنم که بعد دوباره روی دوش اون آدم من بتونم تایید بقیه رو بگم. بس انجل میخوای ریز بکنی؟ ببین آره، یعنی جوریه که من الان میخوام بگم که من نویگیت کردنم تو این مارکت خیلی سخته الان، به خاطر اینکه کسی من نمیشناسه، هیچ ترک ریکوردی ندارم و این سخت داره میکنه کار واسه من. خیلی تلاش کردیم که اینو بسازیم، یعنی الان من با خیلی آدما تونستم چون جلسه بگیرم ازش، باش حرف بزنم، همین دایرکت مسیجایی که میدن واسه همینه اگه مثلا بتونم یه کمی اون فضا رو ایجاد بکنم، ولی خیلی کنده و این کمک رو میخوایم. واسه همین حتی مثلا به تکستارز داریم فکر میکنیم که در واقع یهو در نتورک رو وا کنه که ما با کلی از بیزنس ها و نمیدونم آدما و فلان اینو بتونیم کانکت بشیم. یعنی بیشتر واسه چرا این ایدیاییه که دوست داری یه همچین چیزی رو ببینی یا صرفا یه ایده‌ای بوده که میونه این همه ایده تونستی پیدا کنی بگی اوکی این شدنیه، یا این تغییره که دوست داری تو دنیا ببینی؟ چرا این ایده؟ یعنی چی بشه تا تشوای میسی، چی نشه میگی خب ولش کن میرم بعد ایده بعدی این نشه؟ ببین به نظرم جفتشه. یکی این که گفتم من خیلی دوست دارم که این اتفاق بیفته، یعنی من همیشه برام جالب بوده که حرفایی که آدما میزنن، این صحبتایی که تو اتاقای بسته و رد و بدل میشه، انگار به اون یه جور جنس دانش و تجربه‌ایه که تو دیگه بهش دسترسی نداری. انگار مثلا من اگه نرم تو وای کامبینیتور هیچ وقت نمیتونم از مثلا مایکل سایبر یاد بگیرم و این انگار که یه اپورتونیتی که داره از من دریغ میشه به خاطر لوکیشن. اپلای کردی وای کامبینیتور؟ نه میخوام. یه بار ما اپلای کردیم اون موقع، ولی خب ایران بودیم فکر کنم مثلا کلا نگاهمون نکردن، ولی اتفاقا آخر آگست میخوام اپلای کنم. این چیزی که واقعا دوستم ببینم، بخاطر اینکه خود من و هم شیدا جفتمون خیلی یاد گرفتیم از پادکست ها، از صحبت گوش دادن به آدما. یعنی بیشتر از این که مثلا من بخوام واسه استارتاپ زدن این مسیری که اومدیم مثلا بگم که از چی یاد گرفتم، واقعا گوش دادن به تجربه آدما، چون اینا چیزایی نیستش که یک دو سه داشته باشه، مثلا فرمول نیست که بگی دقیقاً اگه اینو رعایت کنی موفق میشی. هی بعد بشنوی و این یه چیزی که خیلی برام مهمه که آدمای بیشتری صحبت بکنن و اینا قابل دسترس بشه، پیدا بشه. حالا الان دارن صحبت رو میکنن، ولی که چجوری بخوای پیداشون کنی داستانه. این چیزی که برام خیلی مهمه که دوست داریم که اتفاق بیفته. چالش مارکت جالبه برام، یعنی این همه در واقع تغییراتی که داره توش اتفاق میفته و فکر می‌کنم یه بخش دیگه‌ش هم جنس آدمایی که دوستان باشون سر کار بزنن. مشتری بیزنس تو کیه؟ تو اصلا از اون آدم خوشت میاد یا نه؟ تو باید با اونا سر کله بزنی دیگه، باید باشون بتونی صحبت کنی، حرف بزنی و این بازم جنس آدمایی که من بیشتر دوستشون دارم.
یعنی یه ایده خوبم دارم برات، یعنی الان که داشتیم با هم صحبت میکردیم زد به ذهنم. به نظرم خیلی فیزبله، چی؟ یعنی به نظرم ارزش امتحان کردن رو داره. حتما شاید بهش فکر کرده باشی، ولی تو که این همه فوکس رو داری روی میدیم آدیو میذاری ولی کرییشنش هم داری آدیو میبینی، یعنی که باید حرف بزنه. تا حالا فکر کردی تکست رو اسپیچ کنی بعد بایت سایزش بکنی؟ یعنی مثلا توییتر یکی توییتر رو چون مثلا من اتفاق خیلی برام میفته، دارم مثلا ظرف میخوام بشورم دیگه توییتر نمیتونم، ولی اگه بتونم گوشش کنم، الان من خیلی از این بلاگا رو مثلا یه مقاله‌ای مثلا میخوام بخونم، اون بعضی این سایت ها مثلا چیز دارن، دکمه پلی داره اون بالاش که متن میخونه و من دنیای رو میبینم. یعنی فکر می‌کنم یکی از بتای اپل هم با ایرپادز طوری که داره دیزاینش میکنه، آیندهشو دارم نگاه میکنم و پتنتاشو دارم میبینم، احساس میکنم داره به عنوان یه چیزی که دیگه تو گوشته، یعنی قراره تا گوشت درش بیاری درش نگاه میکنه، یعنی همیشه یه دونه اسیستنت توته، انگار جای اسکرین رو قرار بگیره یه جورایی. ولی اینکه چه جوری و کی میشه و با چه، چون مثلا الان خیلی سواله که آقا مثلا این فیلترایی که مثلا ما رو اینستاگرام استوری گذاشتن داریم، آیا واسه وایس جواب میده؟ یعنی اگه آدما بیان مثلا فیلتر بذارن چقدر صداه مثلا اینکه داریم اینجا هم فکر کنم این دکمه‌ای سری چیزش روش پروگرام شده. آره از این افکت خیلی بازی‌ها میتونید دارید. آره دقیقاً، یعنی اینا یه سری چیزایی که واقعا بعد چی میگم باش واقعا ترایل رو بکنی بری جلو ببینی که جواب میده نمیده. واسه همین این ایده هم که گفتی تا ما خیلی بهش فکر میکنیم، چون فرقی نمیکنه که ما، چون الان ما در واقع همه آدیو رو داریم اول تکست میکنیم دیگه که بعد بتونیم آنالایزش بکنیم که تازه دوباره تبدیل بشه به ویدیو، و اینجا این تکست همیشه اتفاق میفته. یه آیدیایی توی DMZ بود من خیلی دوستش داشتم، اکزیکیوشنش هم بد نبود، فقط اکسس بهش خیلی سخت بود. ببین من خودم خیلی آدم آدیویی ام، یعنی من تقریبا 24 هدفون تو گوشمه و حالا یا دارم بلاگ اونطوری دارم میخونم یا کتابو دارم آدیو گوش میکنم یا دارم پادکست دارم گوش میکنم. الان خیلی با آدیو من کار دارم و الان اون موقع که این الکسا رو من آخر برق کشیدم یکم دیگه واقعا احساس کردم واقعا دارن گوش میکنن. I was not feeling safe. ولی کلا اینطوری بود که یه اپی بود پسرم تو DMZ بود که اونم بایت سایز آدیو بود ولی اخبار و بلاگ و اینا، یعنی چنل میرفتی فالو میکردی، بایت سایز آدیو بود. شاید اصلا اونو باید نشون بدم. بعد اینو وصل کرده بود به، یعنی یه اپی کرده بود روی اپ الکسا توی اکوسیستم آمازون بود و مثلا صبح که خواب پا میشدم، من صبح که خواب پا میشدم همینجوری که دارم دست و صورتمو میشورم یه آپدیت اخبار مثلا چه میدونم سرخط خبرها میدی و من، ولی الان اینو من هنوز ندارم. یعنی من الان بخوام صبح بخوام یه دقیقه میخوام دارم فکر کنم میخوام برم 2 دقیقه برم پایین بدوم سریع بتونم تو حالت پادکست داریم فکر کنم، ولی که من بایت سایز سری خبر روزو بخونم مثلا بلاکتو و اینا هم این کارا رو کردن. ولی فکر میکنم حتی شاید تکنولوژی شما به این سمت بره که آدیو باشه میدیمش، ولی شاید برید به سمت‌های خیلی متفاوت، یعنی شاید اسپیچ رو عوض کنی، شاید اخبار رو بخوای بخونی، شاید اتفاقا چیزی که داری میگی و ما داشتیم بهش فکر می‌کردیم، گفتیم که مثلا این آدمایی که مشتری ما هن، خب علاوه بر اینکه توییتر اسپیسز برگزار میکنن و مثلا کانتنت اینجوری دارن، از اون طرف واسه اینگیج نگهشن کامیونیتیشون نیوزلتر دارن مثلا رو سابستک و مثلا فلان جا میرن فلان کارو میکنن. بعدش فکر می‌کردیم که اگر ما این نیوزلترشون هم چیز عجیبی نیست، مثلا اینطوری که تو یه ماه گذشته مثلا تو این اسپیس همون چی گذشت، راجع به چی حرف زدیم. خب ما که اینو داریم، مثلا میتونیم تگ نیوز و اینا بزنیم که مثلا اخباری که مثلا چه NFT هایی رو مثلا پابلیش کردن، نمیدونم لانچ کردن، اینو کردن اون کردن، اینا جنس اخبارای کوچولو کوچولو راجع به اون کامیونیتی خاصی که تو برات مهمه، مثلا اینا انگار که به هم دیگه وصل بشه و برای تو یه دونه فایل آدیویی ساخته بشه که تو خیلی سریع دایجست، ایمیل دایجست، یا حتی ایمیل هم میتونه باشه. یعنی مثلا دقیقاً اصلا ایمیل، ما همین الانش پستی که کسی که روی فلوجین منتشر بشه واسه سابسکرایبرش ایمیل میشه. اصلا این عالیه ها. من صبح خواب پاشم یه فایل آدیوی پرسونالایز شده برای من باشه. دقیقاً دیگه ما میتونیم این کارو بکنیم و داشتیم فکر می‌کردیم که طرف میتونه انتخاب کنه چه جور نیوزلتر میخواد بگیره، میخواد اخبار این کامیونیتی رو دنبال بکنه. از این کارا کردین سلام ما رو هم بدین ها. یعنی این کانسالتینگ داره الان انجام میشه از ویسپیک. آقا بیا پول بذار وسط. اینو مایک صاحب من یاد داد. هر کی گفت میخوام ادوایزرت بشم من سهم بده، بگو که اوکی بیا سهم پول بذار وسط، چرا پول نمیذاری وسط؟ ما خودمون اینجا داریم آدم‌ها رو، ولی آره نه، ولی این به نظر من فیوچر خیلی دوری رو نمیبینم که واقعا
صبح به جای نیوزلتر یه آدیو فایل داشتم، هدفونام بذارم برم صورتام بشورم، بودم اخبار رو بگیرم و دایجست پرسونالایزم هم بگیرم که بدونی که من چه اخباری رو میخوام بگیرم. اتفاقا یه استارتاپ خیلی بامزه بود اسمش کاپوچینو بود فکر کنم. این میومد اینطوری داشت که میگفتش که تو دوستات مثلا همه هر کدوم انگار خیلی اسینک هر کی یه تیکه چیزی رو ضبط میکنه، مثلا همین ما خانواده یکی چیزی تو بگی آپدیت از خودش بده. انگار مثلا من میخوام بر دوستم تعریف کنم که دیروز رفتم فلان جا چی شد. بعد این میومد اینا رو جمع میکرد، همه رو به هم وصل میکرد یه دونه انگار پادکست اپیزود. بعد ساعت مثلا 9 صبح برس تایمی که تو میگی ما صبحونه بخورم و اینو تو میتونی بذاری پلیشه و انگار داستان دوستات و همه چی با هم خیلی سریع کچاپ میکردی که ایدهش جالب بود ولی نگرفت، یعنی به جایی نرسید. ولی حواست باشه آیدیات حالا جدا از تکنولوژی یکم هم به سمت کیوریشن، اول اگریگیشن بعد کیوریشن هم میره. دقیقاً همینه. استارتاپ ساریازو تو نمیدونم دیدی یا نه، استارتاپی ولدو. نه خیلی باحاله. اون داره کل انگار که دنیای تکست رو کیوریت میکنه و در واقع یه سری کیوریتور داره که میگه واقعا آدمن و میان مثلا میگه که کانسپت رابیت هول هست. مثلا تو میگی که من میخوام که یهو مثلا ببینم راجع به وب 3 مثلا آدم‌ها چی میگن، یا مثلا حتی چیزای خیلی اسپسیفیک تر مثلا اینسنتیو دیزاین تو فضای وب 3 مثلا چه حرفایی دارن راجعش زده میشه. کد فیلم‌ها رو هم میتونی بذاری. آره بعد این میره تمام اینا رو انگار که آدماش پیدا میکنن که در واقع کیوریت میکنن و تو میتونی انگار که یهو فقط توی دل رابیت هول مثلا یه تاپیک خیلی مشخصی بری و اینا کانتنت هایی که تو نورمالی نمیتونی پیداشون کنی با سرچ کردن. خودش میگه اینا انگار که توی گوشه های اینترنت پخش و پلان و ما اینا رو جمع میکنیم و انگار که کیوریت میکنیم و قابل مصرف میکنیم. کلا خیلی ساریازو نگاهش به این قضیه جالبه به نظرم و یه خودش سابستک نیوزلتری داشت که البته دیگه اون شکلی ادامه نمیده ولی خیلی من ازش یاد گرفتم. اینو بهش فکر بکن، نیوزلتر صبح آدیو. البته میگم توی آمازون الکسا هست، میتونی مثلا اخبار چکیده اخبارو یا چکیده بلاکات و اینا رو نگاه کنی. ولی من به شدت یعنی من این به شدت این چون من صبح خواب پاشتم نمیخوام بشینم پشت مانیتور، دارم صورت میشورم، دارم راه میرم، داره تا این اتفاق بیفته چیز منو بده، دایجست منو بده. اصلا حتی شاید اخباری هم باشه، مثلا you have 10 new emails, you have 2 new WhatsApp messages, you have like a notification. حالا به خیلی روش دیگه ولی میشه یه آدیو تکنولوژی یه جورایی. آره اینم دقیقاً همین. اینقدر کارهای باحال میشه که بعد آخه جالبه که تکنولوژی الان اومده پول میخواد، کارهای باحال میشه که پول میخواد. آره واقعا. واسه همین باید اول بیزنس آدم یاد بگیره. آره. یعنی منم همین الان داریم رو فروش تمرکز میکنیم و اینطوریم که دیگه پرسونامون رو پیدا کردیم و همین امروز مثلا 2 تا از مشتریایی که مثلا در روز پیش پول داده بودن دوباره تمدید کردن چون دارن اسپیس های خیلی قبل ترشون رو تبدیل به ویدیو میکنن و اون 3 ساعتاشون رو دارن تموم میکنن دوباره پول میدن. که چجوری داری یوزر اکوایر میکنی؟ کولد مسیج میدونم کی مشتریمه، کولد مسیج میدم. چجوری میدی؟ منوال. آره لملیست رو چک کن. ما هم جدیدن داریم استفاده میکنیم. البته طول انترپرایزه ولی برای کولد ایمیل. بعد اول یه کار باحالی که میکنه اینه که اول یه هفته بعد یه ایمیل میسازی، بعد یه هفته شروع میکنه ایمیل زدن به ایمیلی که خودش داره. بعد ایمیل تو به اصطلاح وارم آپ میکنه که ایمیلت نره جز ایمیلای اسپم و نمیدونم ایمیلای. آره ببین ایمیل کم سخته و حالا بعد از یه طول دیگه به اسم آپولو میری کریتریا یوزراتو مشخص میکنی، یه میلینگ لیست درست میکنی، میدی لملیست ایمیل بزنه کولد کال. بعد یه پاتک بالام که لملیست زده دیدی مثلا ایمیل ها رو میتونی کاستومایز کنی، دیر بعد فرست نیم بعد دیر شهرزاد میشه حالا یکم کار این. ولی کاستومایزیشن رو یه مقداری هم برد. عکس میتونی بذاری، بعد میتونی لوگوی کمپانی یا رو بذاری، عکس پروفایل یا رو بذاری، یه سری اینفورمیشن از کلیر بیت مثل کلیر بیت توری از این ور اون ور داره. مثلا من میتونم یه عکس رو کاغذ بنویسم که میت می شهرزاد مثلا ولی با فونت اومده رندر کرد، یعنی it's not only text based. یه مقداری پرسونالیزیشنش رو برده بالا. یکم سخت‌تره که بخوای بگی این برای من اتوماتد کاستومایز شده. آره خیلی باحاله. من الان که حالا اسکیلم کوچولو بوده که دستی دارم میزنم و خب یادم میگیرم چون هی تست میکنم که مثلا کد مسیج چجوری جواب میده، اصلا چجوری آدمای بیشتر دارن به من سریع برمیگردن که هی رو پرسونام دقیق‌تر بشن. آره و یه چیز خوبش هم اینه که مارکتمون چون کامیونیتیه از اون طرفم همشون با هم در ارتباطن. یعنی من یه تایمی که شروع کردم تو این 10 روز دادم هی مثلا بچ کد مسیج میزنم روی توییتر، یه سری از آدمایی که دیگه من بهشون ریچارد نکردم دارن میان سمتم، شنیدم داریم چی کاری میکنی میخوام ببینم، بیا جلسه بذاریم. یعنی اینا انگار بین خودشون پخش میکنن این قضیه رو
و خب خیلی به ما کمک میکنه. ولی فکر کنم از طول خودت هم تیزینگ زیاد میتونی بکنی. آره، یعنی آدیو بایت شیر کن. من ندیدم بکنی. کردی؟ نه هنوز. میگم ما کلی انقدر درگیریم که الان این فقط محصول آماده شه بیاد بیرون. ما هم امروز داشتیم با شما صحبت می‌کردیم. ما هم اینجوری بودیم که 2-3 تا کار خیلی مهم داریم، ولی اینجوری که انقدر درگیریم، من اینجوری که آخه ما این 3 تا کار مهمه. من نمیدونم درگیر چی هستیم اگه این 3 تا کار انقدر مهمه. ولی آدم نمیرسه اون کار اصلی رو بکنه. دقیقاً ایده خیلی زیاده، خیلی هیجان داره دیگه. سرگرمیم. آره. سرکار گذاشتیم فعلا. آره. سرکار خودمون سرکار بزنیم. یکی دیگه ما نداره سرکار حداقل. من اینو بیشتر راضیم. نظر من دقیقاً همینه. شرط دمت گرم. خیلی جوابی 2 ساعت نمیدونم فکر میکنی شد اصلا. بهت گفتم وقتی شروع میکنیم حرف زدن اونجوری به نظر نمیاد. خیلی حرف زدی. میدیم باحالیه. آره واقعا خیلی حال میده. یعنی من خودم خیلی از پادکست یاد گرفتم. یعنی اینقدر خیلی هم آنکانشسلی تو ذهن تاثیر میذاره. کانتکست ریچه. یعنی واقعا مثلا خوندن و اینا اون کانتکست رو به تو نمیده. و همون حرفی زدی. مثلا پریشب داشتم دوباره این پادکست جان کارمک رو گوش میکردم که گیم دیزاینر دوم ساخته و ایت سافر مال این بود و کوئک و تمام اینا. این آدمو تو برنامه تلویزیونی نمیتونی پیدا کنی، ولی پروبابلی تو پادکست های دنج میتونی پیداش بکنی. دنج. آره. دقیقاً همینه. دمت گرم. کلی برات آرزوی موفقیت میکنم. دوباره بیا بشینیم صحبت کنیم، آپدیت فلوجین رو بیار. یعنی یه کاری که من میخوام بکنم، بچه قدیمی‌ها رو میخوام بیارم دوباره اینجوری که آقا چی شد اون موقع واسه ما داشتی میگفتی کوری میخوندی الان کجای بازی هستی؟ الان 4-5 ماه یه سال گذشته. آره خیلی باحاله. تو چالش خوبیه. آره دمت هم گرم. پس به زودی میبینیم دیگه. آره دم خودت گرم. مرسی واقعا. خیلی حال داد. قربونت برم. مرسی.